دوستان گل رادیو شبانه سلام. با قسمت سوم و پایانی رمان 11 دقیقه در کنارتون هستم. امیدوارم از شنیدن قسمت‌های اول و دوم این رمان لذت برده باشید. برای شنیدن قسمت پایانی این رمان با من لیلی توی کانال رادیو شبانه همراه باشید. لطفاً قبل از شنیدن ادامه این رمان این ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و برای حمایت از من کانال رادیو شبانه رو به دوستان و آشنایان خودتون معرفی کنید. لحظاتی پس از نوشتن دفتر خاطرات، وقتی به منظور بر عهده گرفتن نقش مادر مهربان یا دختر ساده آماده میشد، ترنس مدیر شرکت تولید دیسکت یا همان مشتری ویژه در کلوپ کوپاکابانا را گشود و به داخل آمد. میلان در کنار پیشخوان خوشنود به نظر می رسید. ماریا او را ناامید نکرده بود. دخترک در همان لحظات به یاد حرفهای مدیر شرکت افتاد. درد، رنج و لذت فراوان. از لندن تنها به خاطر دیدن تو اومدم. خیلی دربارت فکر کردم. ماریا لبخند زد. کوشید لبخندش دعوت کننده نباشد. ترنس از قواعد پیروی نکرده بود. نه به او نوشیدنی تعارف کرد و نه او را برای رقصیدن برد. تنها کنار او روی یک صندلی نشست. زمان موجب کشف‌های زیادی میشه. پروفسور نیز مطلب تازه‌ای کشف کرده. ماریا در حالی که به رالف هارت می اندیشید و از این اندیشه خشمگین بود پاسخ داد: میدونم چه منظوری داری و چی میخوای. او مشتری بود. رفتار با مشتری باید درست و طبق قواعد باشد. باید او را خوشحال کرد و به او احترام گذاشت. ماریا ادامه داد: میخوایی که ادامه بدیم. 1000 فرانک. دنیایی مرموز. رئیسی که از کنار پیشخوان به آنها می نگریست. اطمینان از اینکه هرگاه اراده کند می تواند متوقف شود. رنگ زرد، رنگ قرمز، تاریخ تعیین شده برای بازگشت به برزیل و مردی که دیگر هرگز او را نخواهد دید. ماریا پرسید: عجله داری؟ نه. چیزی میخوای؟ نوشیدنی، رقص و احترام به قواعد حرفه‌ای و کار من. مرد مردد بود، ولی این هم بخشی از نمایشنامه به حساب می آمد. بخشی که مربوط به پیروز شدن و شکست خوردن بود. عاقبت سفارش مشروب داد. ماریا را به رقصیدن دعوت کرد. بعد سوار تاکسی شدند. 1000 فرانک به ماریا داد. به همان هتل رفتند. وارد شدند. مرد به زبان ایتالیایی با دربان هتل احوال پرسی کرد و به همان اتاقی رفتند که پنجره‌ای به سوی رودخانه داشت. درست مثل همان شب نخست. ترنس برای گریز از تاریکی چوب کبریتی روشن کرد. 10 شمع در اتاق به چشم می‌خورد و مرد به نوبت همه شمع‌ها را روشن کرد. خب چی می‌خوای بدونی؟ چرا اینجا هستیم؟ اگه اشتباه نکنم رویدادهای شبیه که با هم در اینجا گذروندیم تو رو شیفته کرده و حالا میخوای دلایل اون شیفتگی رو بدونی. در برزیل مردم اعتقادات خرافی دارن. یکی از اون اعتقاداتشون اینه که با یه چوب کبریت نباید بیشتر از 3 شمع روشن کرد. ولی انگار برای تو مهم نیست و بهش احترام نمیگذاری. مرد اهمیتی نداد و حرفهای ماریا را قطع کرد. تو هم مثل من هستی. برای 1000 فرانک به اینجا نیومدی. به خاطر درد، رنج، گناه، وابستگی، عدم امنیت و گشودن عقده‌های خودت اینجا حضور داری. این افکار نه بده نه خوب. طبیعت انسانه.
ترنس دستگاه کنترل تلویزیون را برداشت. چند کانال را عوض کرد تا سرانجام روی یک فرستنده خبری متوقف شد. برنامه پناهندگانی را نشان می‌داد که برای گریز از جنگ به کشور وارد می‌شدند. می‌بینی؟ تو این برنامه یه عده‌ای در مورد مشکلات شخصی و رازهای زندگی خودشون در برابر دیگران حرف میزنن. در واقع این موضوع نشون میده که درد و رنج موجب خوشحالی مردم میشه. سادیسم در هنگام دیدن، مازوخیسم در هنگام نتیجه گیری کردن. این چیزا نباید انسان رو خوشحال بکنه، ولی اون در مصیبت دیگران خودش رو سهیم میدونه و البته بعضی وقتا هم خودش رنج میبره. ترنس 2 لیوان شامپاین ریخت. تلویزیون را خاموش کرد و ادامه داد: تکرار میکنم، اینا طبیعت انسانه. طبیعت انسان همینه. از لحظه اخراج شدن از بهشت یا رنج میکشه یا دیگران رو رنج میده یا به تماشای رنج اونها میشینه. این احساس رو نمیتونه تحت کنترل در بیاره. از بیرون صدای رعد و برق می آمد. طوفان بزرگی نزدیک می شد. ماریا گفت: ولی من نمیتونم اینو انجام بدم. به نظرم خیلی مضحک میرسه که تو ارباب باشی و من برده تو. ما برای یافتن رنج نیازی به تئاتر نداریم. زندگی بیش از حد کافی به ما فرصت میده. ترنس تازه روشن کردن شمع‌ها را تمام کرده بود. یکی را برداشت و وسط میز گذاشت. سپس شامپاین و خاویار را سرو کرد. ماریا با عجله می نوشید و می خورد و در همان حال به 1000 فرانک پولی که در جیب داشت می اندیشید. احساسی ناشناخته او را می فریفت و می ترساند. نمی دانست چگونه باید بر خود مسلط شود و بر ترس خود غلبه کند. می دانست که آن مرد نمی تواند تهدیدی برای او باشد. برخاست و ایستاد. بشین. لحن مرد جذاب و در عین حال تحکم آمیز بود. ماریا اطاعت کرد و بدنش گرم شد. فرمان به نظرش آشنا می آمد. احساس امنیت بیشتری می کرد. دستور گرفتن خوب بود، زیرا نیازی به فکر کردن نداشت. تنها اطاعت می خواست. با خودش گفت: این تئاتره. من باید درگیر بازی بشم. او شامپاین بیشتری خواست و ترنس برایش ودکا آورد، چون سریعتر اثر می کند. جامها به سرعت بالا می رفت و خالی می شد. با ودکا خاویار مزه بهتری داشت. مرد یک بطری دیگر آورد. در واقع ماریا به تنهایی می نوشید. رعد و برق نزدیک می شد. انگار انرژی های زمین و آسمان نیز با خشونت خود می‌خواستند آن لحظات را خشن‌تر و دردآورتر جلوه دهند. ترنس با حرکتی ناگهانی چمدانی کوچک را از کمد لباس بیرون آورد و روی تخت خواب گذاشت. حرکت نکن. ماریا بی حرکت ماند. مرد در چمدان را گشود و 2 دستبند چدنی بیرون آورد. بشین و پاهای خودتو از هم باز کن. ماریا اطاعت کرد. ناتوان بود. ناتوان از انتخاب و مطیع، چون خودش میخواست. ماریا نشست. ترنس را دید که بین پاهایش را دارد نگاه میکند. میتواند شلوار مشکی، جوراب بلند و رانهایش را ببیند. می تواند موهای ناحیه تناسلی و سکس با او را هم تصور کند. مرد مدتی به او نگریست و بعد دستور داد: حالا بایست. از روی صندلی بلند شد. برایش سخت بود که صاف بایستد و متوجه شد که به سختی می تواند تعادل خود را حفظ کند. انگار بیشتر از حد تصور نوشیده و مست بود. به من نگاه نکن.
سرتو پایین بیار. به اربابت احترام بگذار. پیش از آن که ماریا واکنشی نشان بدهد، شلاقی از چمدان بیرون آمد. در فضا غرشی کرد و آرام شد. انگار جان داشت. بنوش. سرتو پایین بیار، ولی بنوش. 1، 2، 3. چند لیوان دیگر از ودکا نوشید. این الان فقط نمایشنامه و تئاتر نبود، واقعیت بود. هیچ تسلطی بر خود نداشت. کنترل از دست او خارج بود. احساس می کرد یک شیء، یک ابزار صرف و یک وسیله ساده است. و با این حال با شگفتی دریافت که فرمان برداری به او آرامش می دهد. ترنس دیگر ارباب نبود. استاد نبود. تسکین دهنده بود. اعتراف گیرنده بود. تحریک نمی کرد. دختری از برزیل در برابر نیروی فراوان یک مرد. لباساتو در بیار. دستور به طور ناگهانی بدون نشانه ای از میل و شهوت به او داده شد و با این حال هیچ چیز نمی توانست از این اروتیک تر باشد. ماریا در حالی که سرش را به نشانه احترام پایین انداخته بود، دکمه های لباسش را باز کرد و گذاشت که بر روی زمین بیفتد. تو خودت درست رفتار نمی کنی. می دونستی؟ دوباره شلاق در هوا تکان خورد. باید تنبیه بشی. یه دختر همسن تو چطوری جرأت کرده که با من مخالفت کنه؟ تو باید جلوی من زانو بزنی. چرا زانو نزدی؟ ماریا میخواست زانو بزند، ولی شلاق به بدنش اصابت کرد و باسن او را کمی سوزاند. اما انگار هیچ اثری از خود باقی نگذاشت. نخستین بار بود که شلاق میخورد. درد کشید. بهت گفتم زانو بزنی؟ نه. شلاق دوباره روی باسنش فرود آمد. بگو نه قربان. شلاق گزنده دیگری برای کسری از ثانیه. ماریا اندیشید که میتواند همان لحظه او را متوقف کند و در عین حال میتواند ادامه بدهد. دیگر به خاطر پول نبود. به خاطر حرفی بود که بار قبل از زبان مرد شنید. انسان تنها زمانی خودش رو میشناسه که به مرزهای خودش برسه. تجربه‌ای تازه بود. ماجرایی که تصمیم به توقف یا ادامه آن به اراده ماریا مربوط میشد. در آن لحظات دیگر آن دختری نبود که 3 هدف داشت. دختری نبود که با در اختیار قرار دادن بدنش پول در می آورد. دختری نبود که با مردی در کنار شومینه می نشست و داستانهای جالب می شنید. در واقع او آنجا هیچ کس نبود. هیچ کس. و هیچ کس نبودن به این معنی بود که او می تواند هر چیزی باشد که تا به حال آرزوی آن را داشت. بقیه لباسات هم در بیار و یکم اینجا بچرخ تا بتونم تو رو ببینم. یک بار دیگر اطاعت کرد و سرش را پایین انداخت و حرفی نزد. مردی که او را تماشا می کرد هنوز همه لباسهایش را بر تن داشت و کاملا بی احساس به نظر می رسید. همان کسی نبود که به کوپاکابانا آمده و او را به هتل آورده بود. او یک اولیس بود که از لندن سفر کرده بود. یک تسئوس که از آسمان پایین آمده بود. کسی که به مطمئن ترین شهر دنیا حمله کرده بود و سردترین قلب روی زمین را داشت. ماریا شلوار و سوتیانش را درآورد و در همان لحظه احساس بی‌دفاعی و ناامنی می کرد. بار دیگر شلاق در هوا غرید ولی بر بدنش ضربه‌ای نزد. سرت رو پایین نگه دار. تو برای تحقیر شدن به اینجا آمده ای. برای تسلیم شدن. برای انجام دادن هر اون چیزی که من میخوام.
فهمیدی؟ بله سرورم. ترنس بازوانش را گرفت و اولین جفت دستبند را روی مچ دستش بست. بیشتر از این رنج خواهی برد. باید یاد بگیری که چطوری رفتار کنی. با کف دستش به باسن ماریا زد. ماریا فریاد زد. این بار درد داشت. اوه، درد داره؟ پس شاکی هستی نه؟ خب من هنوز شروع نکردم. قبل از آنکه ماریا واکنشی نشان بدهد، پوزه‌بندی چرمی دهانش را بست. این کار مانع صحبت کردن او نمیشد و می توانست به راحتی بگوید زرد یا قرمز. ولی احساس می کرد سرنوشت مقدر کرده است که به مرد اجازه بدهد هر کاری می خواهد بکند. در واقع راهی برای گریز از آنجا نداشت. او برهنه، دهان بسته و دستبند بسته بود و به جای خون ودکا در رگ‌هایش جاری بود. ترنس یک سیلی دیگر به باسنش زد. خب حالا یکم راه برو، بالا پایین برو ببینم. ماریا با اطاعت از دستورات او شروع به راه رفتن کرد. وایسا. حالا به راست برو. به چپ برو. بشین. حالا پاهاتو باز کن. او بارها و بارها به ماریا سیلی زد. چه لیاقتش را داشته باشد یا نه. و او درد را احساس می کرد و تحقیر را که شدیدتر و قویتر از درد بود. احساس کرد در دنیای دیگری است که در آن هیچ چیزی وجود ندارد. این یک احساس تقریباً مذهبی بود. نابودی خود، ذهنی و از دست دادن کامل هر گونه حس ایگو، میل یا از خودگذشتگی. ماریا بسیار خیس و عرق کرده بود و بسیار برانگیخته، اما نمیدانست چه اتفاقی می افتد. خب دوباره رو زانوهات. از آنجایی که ماریا به نشانه اطاعت و تحقیر همیشه سرش را پایین نگه می داشت، نمی توانست دقیقاً آنچه را که اتفاق می افتد ببیند. اما متوجه شد که در آن جهان دیگر، در آن سیاره دیگر، مرد به سختی نفس می کشد و به تدریج از فرمان دادن و زدن خسته می شود. گرچه محکم به باسنش می زد. در حالی که ماریا احساس می کرد خودش پر از قدرت و انرژی شده است. او اکنون تمام شرمش را از دست داده بود و حوصله نشان دادن لذتش را هم نداشت. شروع به ناله کردن کرد و به مرد التماس کرد که او را لمس کند. اما در عوض مرد او را گرفت و بر روی تخت انداخت. ترنس با خشونت پاهای او را از هم باز کرد. اگرچه می‌دانست که این خشونت واقعاً به او آسیبی نمی‌رساند و هر پایش را به گوشه‌ای از تخت بست. حالا که مچ دستش را پشت سرش بسته بود، پاهایش که باز شده بودند، دهانش هم بسته بود، کی قرار بود به داخل او نفوذ کند؟ آیا ترنس نمی‌توانست ببیند که او آماده است و می‌خواهد به سرور و ارباب خودش خدمت کند؟ برده او، مخلوق او و کالای اوست و هر کاری را که به او دستور بدهد انجام می‌دهد. دوست داری بیشتر از این ادامه بدم و بدنت رو بترکونم؟ ماریا ترنس را نگاه کرد و دید که انتهای دسته شلاق را روی واژنش قرار داد و آن را بالا و پایین مالش داد و وقتی به کلیتوریس او برخورد کرد، کنترلش را از دست داد. نمیدانست چه مدت آنجا بودند و چند بار او را کتک زده است، اما ناگهان آمد و ارضا شد و ارگاسمی را تجربه کرد که در تمام آن ماه‌ها، ده‌ها، نه صدها مرد نتوانسته بودند به او بدهند. فوران نوری بود. او احساس کرد که وارد نوعی سیاه‌چاله در روحش می شود که در آن درد و ترس شدید
با لذت کامل آمیخته می شود و او را فراتر از همه محدودیت‌های شناخته شده قبلی سوق می دهد. فراتر از همه مرزهایی که انتظار داشت رفته بود. نالی، فریاد زد، جیغ زد. 11 دقیقه صدایش خفه شده بود. او روی تخت به خود پیچید. صدایش به دلیل پوزه‌بندی که بر دهان داشت زیاد بلند نبود. دستبندها مچهایش را می آزرد و بندهای چرمی پاهایش را می برید. طوری برای رهایی تقلا می کرد که تا آن لحظه نکرده بود. طوری فریاد می زد که تا آن زمان نزده بود. مثل همیشه جیغ می زد و چون دهانش بسته بود هیچ کس نمی توانست صدایش را بشنود. این درد و لذت بود. انتهای دسته شلاق هرچه بیشتر به کلیتوریس او فشار می آورد و ارگاسم از دهان، واژن، منافذ، چشمها و پوستش سرازیر می شد. ماریا وارد نوعی خلسه شد و به آرامی و بسیار آهسته شروع به پایین آمدن کرد. اکنون هیچ شلاقی بین پاهایش فشار نمی آورد. فقط موهای خیس عرق، دستان مهربانی که دستبندها را باز می کرد. بندهای چرمی دور قوزک پاهایش را باز می کردند. او آنجا دراز کشیده بود. گیج شده بود و نمی توانست به مرد نگاه کند. زیرا از خودش، از فریادهایش، از ارگاسمش خجالت می کشید. ترنس موهای ماریا را نوازش می کرد و به سختی نفس می کشید. اما لذت کاملا از آن ماریا بود. مرد حتی یک لحظه از این خلسه لذت نبرده بود. بدن برهنه ماریا بدن این مرد کاملا پوشیده را در آغوش گرفت که از فریاد زدن دستورات و کنترل شدید اوضاع خسته شده بود. او نمیدانست که چه بگوید، اما احساس امنیت و محافظت می کرد. زیرا مرد از او دعوت کرده بود که به جایی در درون خودش برود که قبلا هرگز آن را نمی شناخت. ترنس محافظ و اربابش بود. ماریا گریست و مرد صبورانه منتظر ماند تا گریه او تمام شود. با من چی کار کردی؟ همونی که خودت می‌خواستی. به ترنس نگاه کرد و احساس کرد که به شدت به او نیاز دارد. من تو رو مجبور نکردم یا مجبور به انجام کاری نکردم. همچنین نشنیدم که بگی زرد. من فقط قدرتی داشتم که تو به من دادی. بدون هیچ تعهدی، هیچ باجگیری از جانب من نبود. فقط خواست تو بود. شاید تو برده بودی و من ارباب، اما تنها قدرت من این بود که تو رو به سوی آزادی خودت سوق بدم. دستبند، بند چرمی دور مچ پا، یک پوزه بند، حقارتی که از هر دردی شدیدتر و نیرومندتر بود و با این حال او کاملا درست می گفت. احساس آزادی کامل بود. ماریا پر از انرژی و نشاط بود و از دیدن مردی که در کنارش بود و کاملا خسته به نظر می رسید متعجب شد. تو اومدی؟ ارضا شدی؟ نه. ارباب اینجاست تا برده رو آزاد بکنه. لذت برده، لذت بردن اربابه. هیچ کدام از اینها معنی نداشت، زیرا آنطور که در داستانها بود در زندگی واقعی نبود. اما اینجا در این دنیای فانتزی او پر از نور بود، در حالی که مرد مات و خالی به نظر می رسید. ترنس گفت هر وقت که بخوای میتونی اینجا رو ترک کنی. من نمیخوام اینجا رو ترک کنم، نمیخوام برم. میخوام بفهمم. چیزی برای فهمیدن وجود نداره. ماریا با تمام زیبایی و برهنگیش برخاست و 2 لیوان شراب ریخت.
2 سیگار روشن کرد و یکی از آنها را به ترنس داد. نقش‌ها برعکس شد. او اکنون معشوقه‌ای بود که به برده خدمت می‌کرد و برای لذتی که به او داده بود پاداش می‌داد. من لباس می‌پوشم و میرم. ولی قبلش می‌خوام کمی با هم صحبت کنیم. چیزی برای صحبت کردن وجود نداره. این تمام چیزی بود که من می‌خواستم و تو هم فوق‌العاده بودی. من الان خستم و باید فردا به لندن برگردم. دراز کشید و چشمانش را بست. ماریا نمی‌دانست که او فقط وانمود می‌کند که خواب است یا نه، واقعاً برایش مهم نیست. سیگار را با لذت کشید. لیوان مشروبش را به آرامی نوشید. صورتش را به شیشه پنجره چسباند و به رودخانه نگریست و آرزو می‌کرد که ای کاش کسی در آن سوی ساحل می‌توانست او را اینگونه ببیند، برهنه، پر، راضی و با اعتماد به نفس. لباسش را پوشید و بدون خداحافظی رفت. برایش دیگر اهمیتی نداشت که آن مرد در را باز کند یا خودش. ترنس صدای بسته شدن در را شنید. منتظر ماند تا ببیند آیا دخترک برمیگردد و میگوید که چیزی را فراموش کرده و جا گذاشته است یا نه. پس از چند دقیقه بلند شد و سیگار دیگری روشن کرد. با خودش فکر کرد که دختر چه استایل خوبی دارد. تازیانه و شلاق را به خوبی تحمل کرده بود. اگرچه این قدیمی ترین، رایج ترین و سخت ترین مجازات بود. لحظه ای نشست و به یاد اولین باری افتاد که آن رابطه مرموز بین 2 موجود را تجربه کرده بود که می‌خواهند به هم نزدیک شوند. اما تنها با تحمیل رنج می‌توانند به هم نزدیک شوند. ترنس همچنان داشت با خودش فکر می‌کرد. میلیون‌ها زوج در آنجا هر روز هنر سادومازوخیسم را بدون اینکه متوجه شوند تمرین می‌کنند. یکدیگر را آزار می‌دهند. سادیسم، مازوخیسم. بر سر کار می‌روند، برمیگردند، گله می‌کنند، به همراهانشان حمله می‌کنند یا مورد هجوم واقع می‌شوند. به همسرانشان فحش می‌دهند و یا از آنها فحش می‌شنوند. احساس بدبختی می‌کنند، از همه چیز شاکی هستند. احساس بیچارگی می‌کنند ولی هرگز متوجه نمی‌شوند که باز هم سخت به این ناراحتی و عذاب خود وابسته هستند و نمی‌دانند که فقط یک حرکت، آخرین خداحافظی برای رهایی از آن ظلم لازم بود. ترنس این را با همسرش خواننده مشهور انگلیسی تجربه کرد. حسادت، صحنه‌سازی و گذراندن روزها با خادم و خدمتکار خانه او را شبها در مستی ناامیدی عذاب می‌داد. همسرش عاشق او و او نیز عاشقش بود، ولی نمی‌دانست چرا اوضاع آنگونه وحشتناک است. انگار آزار رساندن به دیگری از اصول زندگی محسوب می‌شد. یک روز یک نوازنده که ترنس همیشه او را بسیار عجیب می‌دانست، زیرا در میان همه چیزهای عجیب عادی به نظر می رسید، کتابی را در استودیو گذاشت. ونوس الهه عشق، نوشته لئوپولد فون ساچر مازوخ. ترنس شروع به ورق زدن آن کرد و با خواندنش شروع به درک بهتری از خود کرد و خودش را بهتر شناخت. زن دوست داشتنی لباسهایش را درآورد و شلاق بلندی با دسته کوتاه گرفت و گفت: از من خواستی که شلاقت بزنم، پس منم میزنمت. معشوقش زمزمه کرد: آه بله، لطفاً، من از شما خواهش میکنم. همسر ترنس در آن سوی دیوار بلند استودیو در حال تمرین بود. میکروفونی که در استودیو قرار داده بودند تا مسئولان فنی همه صداها را بشنوند، به دستور همسرش قطع شده بود. حسادت ترنس برانگیخته شد.
شاید با نوازنده پیانو در حال عشق بازی باشد. رفتار همسرش او را به جنون می‌کشاند، ولی در عین حال انگار به رنج کشیدن عادت کرده بود و نمی‌توانست بدون آن زندگی کند. زن برهنه داخل کتابی که می‌خواند گفت: می‌خوام تو رو شلاق بزنم. اوه، بله، خواهش می‌کنم. بهت التماس می‌کنم. ترنس مرد خوشقیافه‌ای بود و قدرت زیادی در شرکت ضبط صدا داشت. پس چرا باید زندگی او به این صورت باشد؟ چرا؟ چون خودش دوست داشت. خودش میخواست رنج ببرد. چرا؟ چون میخواست که همسرش رنج ببرد. چون زندگی برای او خیلی خوب بود و او مستحق همه نعمتها، پول، احترام، شهرت نبود. ترنس احساس می‌کرد که حرفش و شغلش او را به نقطه‌ای می‌برد که به موفقیت وابسته می‌شد و این می‌ترساند. زیرا بسیار از افراد را دیده بود که از مکان رفیع شهرت سقوط کرده بودند. به خواندن کتاب ادامه داد. از ارتباط پر رمز و راز میان درد و لذت آگاهی یافت. همسرش فیلم‌هایی را که اجاره کرده بود و کتاب‌هایی را که از او پنهان کرده بود را پیدا کرد و از او پرسید که این چیست؟ آیا او مریض است؟ ترنس گفت نه، او در حال مطالعه کردن برای اثبات یک کار تحقیقاتی که به او محول شده است به آنها نیاز دارد. بعد با بی‌حوصلگی ادامه داد: شاید لازم باشه عملاً خودمون دست به آزمایش بزنیم. همین کار را هم کردند. نخست با خجالت و ترس و با استفاده از راهنمایی‌های نوشته شده در کتاب‌های جیبی که از مغازه‌های پورن پیدا کرده بودند شروع کردند و سپس با یادگیری روش‌های تازه این کار زندگی آنها را استحکام بیشتری بخشید. آنها به تدریج تکنیک‌های جدیدی را یاد گرفتند و فعالیت‌های خود را به مرزهای خطرناک رساندند و با این حال احساس کردند که ازدواج آنها حتی قوی‌تر از قبل شده است. آنها حس می‌کردند که در امور پنهان و حرام با همدیگر شریک و همدست شده‌اند. تجربه مشترک آنها به هنر تبدیل شد. آنها لباسهای جدیدی ایجاد کردند، چرم با گلمیخ‌های فلزی. همسرش با چکمه و کمربند آویزان و شلاق به روی صحنه رفت و تماشاگران و جمعیت را تا مرز جنون پیش می برد. نوار جدید آنها در بریتانیا رتبه اول را به دست آورد. با استقبال مردم مواجه شد و در بقیه اروپا نیز صدر جدول را به خود اختصاص داد. ترنس متعجب بود که چگونه جوانان خیالات شخصی و هذیانهای او را کاملا طبیعی میپذیرفتند و تنها توضیحی که میتوانست برای این بیابد این بود که وسیله‌ای برای بیان خشونت سرکوب شده به شیوهی شدید اما غیر توهین‌آمیز بود. به تدریج شلاق لوگوی گروه شد و روی تیشرت‌ها، خالکوبی‌های جعلی، برچسب‌ها و کارت پستال‌ها تکثیر شد. گرایش فکری ترنس او را وادار کرد تا ریشه همه اینها را پیدا کند تا بتواند خود را بهتر درک کند. همانطور که به ماریا گفته بود، توبه کنندگان و روی آورندگان به درگاه خداوند دیگر نمی‌کوشیدند تا اون سیاه را از آن سرزمین برانند. ترنس متوجه شده بود که اگر رنج را بدون ترسیدن بپذیرد، جوازی برای رسیدن به آزادی کامل به دست آورده است. در مصر، روم و ایران می دانستند که اگر انسانی خود را قربانی کند، می تواند کشور و مردمش را نجات بدهد. در چین، در هنگام نزول بلایای آسمانی، امپراتور را شکنجه می دادند. زیرا نماینده خداوند بر روی زمین بود. بهترین جنگجویان اسپارت در یونان باستان یک بار در سال شلاق می‌خوردند. از صبح تا شب و به احترام آرتمیس، الهه بزرگ.
جمعیت در میدان بزرگ شهر گرد می آمدند و با فریاد و ابراز احساسات از آنها می خواستند درد را نجیبانه تحمل کنند. زیرا این تمرین آنها را برای بهتر جنگیدن آماده می کند. در پایان روز کاهنان مقدس زخمهای بر جای مانده بر بدن جنگجویان را مورد بررسی قرار می دادند و با توجه به طرحی که روی پوست داشتند آینده کشور را پیشگویی می کردند. در یک اجتماع باستانی در قرن 4 میلادی عده‌ای در صومعه‌ای در اسکندریه گرد می آمدند و از شلاق برای بیرون راندن ارواح خبیث از بدن استفاده می کردند. یا شلاق می زدند و می خوردند تا ثابت کنند که بدن در برابر روح ارزشی ندارد. ماجراهای مقدسین نیز شنیدنی بود. سانتا روزا در باغ می دوید تا خارها بدنش را زخمی کنند. سان دومینگوس لوریکاتوس معمولاً هر شب پیش از رفتن به بستر خود را شلاق می زد. عده‌ای داوطلبانه خود را به صلیب می کشیدند و یا در دهان حیوانات درنده می انداختند. آنها همه عقیده داشتند که اگر درد بدون وحشت پذیرفته شود می تواند انسانها را به خلسه فرو ببرد. مطالعات تازه‌ای که هنوز تایید یا تکذیب نشدند نشان می‌دهند که گونه‌ای خزه وجود دارد که می‌تواند در ذهن انسان‌ها توهم ایجاد کند. خدازاری توأم با لذت به گونه‌ای انسان‌ها را تحت تأثیر قرار داد که سرانجام آنها از صومعه خارج شد و در سراسر دنیا گسترش یافت. در سال 1715 میلادی کتابی با عنوان خود شلاق زنی چگونگی لذت بردن از طریق درد کشیدن را آموزش میداد بدون آنکه آسیبی به بدن بزند. در اواخر قرن 20 ده‌ها مکان در اروپا وجود داشت که مردم به آنجا می رفتند تا برای رسیدن به اوج شادمانی رنج ببرند و درد بکشند. سوابق پادشاهان و شاهزاده خانم‌هایی وجود دارد که برده‌هایشان را شلاق می‌زدند تا زمانی که دریافتند نوع دیگری از لذت، البته طاقت فرساتر و کمتر لذت بخشتر را نه تنها در شلاق خوردن بلکه در ایجاد درد و شلاق زدن نیز می‌توان یافت. ترنس در حالی که داشت سیگارش را می‌کشید غرور لذت بخشی داشت که می‌دانست بیشتر مردم قادر به درک آنچه او فکر می‌کند نیستند. ترنس سیگار را بر لب گذاشت. او هم به نوعی از لذت دست یافته بود. می‌دانست انسان‌ها نمی‌توانند آنچه را که می‌اندیشند درک کنند. این گونه بهتر است. وابستگی به مجموعه یا محفلی بسته و محدود که تنها برگزیدگان به آن راه داشته باشند. به یاد آورد که چگونه طوفان متأهل بودن شکوه ازدواج کردن را رقم زد. همسرش به خوبی می‌دانست که او به چه دلیل به ژنو می‌رود. او نه تنها از این مسافرت خشمگین نمی‌شد بلکه از این که می‌دید شوهرش پس از 1 هفته کار سخت به آرامش می‌رسد احساس خوشحالی می‌کرد. او دوباره به یاد آورد که چگونه راز ازدواج به معجزه ازدواج تبدیل شده بود. دختری که تازه از اتاق خارج شده بود همه چیز را فهمیده بود. ترنس احساس می‌کرد که روحش بسیار به او نزدیک شده است. اگرچه هنوز آماده عاشق شدن نبود چون او عاشق همسرش بود. اما دوست داشت فکر کند که آزاد است و می‌تواند آرزوی یک رابطه جدید را داشته باشد. تنها کاری که باید انجام میداد این بود که ماریا را وادار به انجام مرحله بعدی و سخت‌ترین مرحله کند. تبدیل شدن به ساکر مازوخ، سلطه‌جو، معشوقه، کسی که قادر به تحقیر و تنبیه باشد بدون ترحم و رحم کردن. اگر ماریا در این آزمون سخت موفق میشد،
ترنس آماده بود که قلبش را باز کند و اجازه دهد که او واردش شود. از دفتر خاطرات ماریا، زمانی که هنوز از ودکا مست و غرق در لذت بود. وقتی چیزی برای از دست دادن نداشتم، همه چیز داشتم. وقتی از این چیزی که هستم دست کشیدم، خودم رو پیدا کردم. وقتی تحقیر و تسلیم کامل رو تجربه کردم، آزاد بودم. نمیدونم همه اینها یک رویا بود یا فقط یه بار اتفاق میفته. میدونم که میتونم بدون اونم به خوبی زندگی کنم، اما دوست دارم دوباره این کار رو انجام بدم. دوست دارم این تجربه رو تکرار کنم و باز هم جلوتر برم. از درد کمی ترسیده بودم. البته به اندازه تحقیر نبود و این فقط یه بهانه است. وقتی اولین ارگاسمم رو بعد از چندین ماه تجربه کردم، با وجود مردای زیادی که باهاشون بودم و کارهای مختلفی که با بدن من انجام دادن، احساس کردم که آیا ممکنه بدون داشتن احساس و میل کسی تا این حد لذت ببره؟ انگار به خدا نزدیکتر شده بودم. اون چیزی رو که درباره تا اون گفت رو به یاد دارم. لحظه‌ای که شلاق خورندگان با تحمل درد رهایی رو به بشریت اهدا می‌کنند، لذت می‌بردند. ولی من نمی‌خواستم بشریت رو نجات بدم. اونو هم نمی‌خواستم نجات بدم. حتی خودمو هم. من فقط اونجا حضور داشتم. هنر سکس، هنر رها کردن کنترل شده است. این بار تئاتر و نمایش نبود. آنها به درخواست ماریا در یک ایستگاه قطار واقعی بودند، زیرا او پیتزایی را دوست داشت که آنجا فقط می توانستند بخرند. ایرادی نداشت که گاهی بلحوثی بکنیم. رالف باید روز قبل به دیدن او می آمد، زمانی که ماریا هنوز زنی در جستجوی عشق، آتشی باز، شراب و آرزو بود. اما گویا زندگی چیز دیگری را انتخاب کرده بود و امروز او تمام روز را بدون اینکه یک بار خود را مجبور کند و به صداهای اطرافش یا لحظه حال متمرکز کند گذرانده بود. او حتی به رالف هم فکر نکرده بود، چون چیزهای جالب دیگری را کشف کرده بود که باید درباره آنها فکر می‌کرد. با این مردی که در کنارش نشسته بود و داشت پیتزایی را می‌خورد که احتمالاً حتی دوستش نداشت و فقط داشت وقت می‌گذراند تا لحظه‌ای که آنها به خانه‌اش بروند، چه کار باید می‌کرد؟ رالف وقتی به کلوپ شبانه آمد و به او نوشیدنی تعارف کرد، ماریا به این فکر افتاد که بگوید دیگر علاقه‌ای به او ندارد و باید شخص دیگری را پیدا کند. ولی از طرف دیگر نیاز شدیدی به صحبت با یکی در مورد شب قبل داشت. او سعی کرده بود با یکی دو نفر از فاحشه‌های دیگر که به مشتریان ویژه خدمت می‌کردند صحبت کند. اما هیچ کدام به او چیزی نگفتند، چون ماریا باهوش بود و به سرعت یاد می‌گرفت و به همین خاطر به تهدید بزرگی در کوپاکابانا تبدیل شده بود. رالف هارت از میان تمام مردانی که می شناخت تنها کسی بود که می فهمید. زیرا میلان او را یک مشتری ویژه می دانست. اما او با چشمانی از روی عشق به ماریا نگاه کرد و این کار را برای ماریا سخت تر کرد. بهتر بود چیزی نگوید. تو در مورد رنج، درد، تحقیر و لذت چی میدونی؟ ماریا نتوانسته بود بر زبانش مسلط باشد. رالف خوردن پیتزا را متوقف کرد و جواب داد: همه چیز رو میدونم، ولی برام جالب نیست.
پاسخ سریع و قاطع داده شد و ماریا را دچار شگفتی کرد. یعنی همه می دانستند غیر از خودش؟ اوه خدایا، چه دنیایی! رالف ادامه داد: من با شیاطین و جنبه تاریک خودم روبرو شدم. من تا آخرین مرزهای خودم رفتم و همه چیز رو امتحان کردم. نه فقط در اون منطقه، بلکه در بسیاری چیزهای دیگر. با این حال در آخرین شبی که همدیگر رو دیدیم، از طریق میل و هوس، نه از طریق درد، تا مرز هوس هامو رفتم. من در اعماق روحم فرو رفتم و میدونم که هنوز هم چیزهای خوب میخوام. چیزهای خوب زیادی از زندگی میخوام. رالف میخواست بگوید یکی از آن چیزهای خوب تو هستی، پس لطفاً در آن راه نرو. ولی شهامت انجام دادن این کار را نداشت. در عوض یک تاکسی صدا کرد و دستور داد که آنها را تا ساحل ببرد. همانجا که یکدیگر را شناختند و قدم زدند. جاودانگی در گذشته. این کار هم به نظر ماریا غریب می آمد. به طور غریزی احساس می کرد که باید خیلی چیزها را از دست بدهد. ذهنش ولی هنوز مست از رویدادهای شب گذشته بود. وقتی به ساحل رسیدند از حالت انفعالی خارج شد. هرچند هنوز تابستان بود ولی هوا به تدریج سرد می شد. هنگامی که از تاکسی پیاده شدند پرسید: چرا به اینجا اومدیم؟ باد سردی میاد و ممکنه من سرما بخورم. به سوال تو ایستگاه قطار خیلی فکر کردم. رنج و لذت. کفشاتو در بیار. ماریا به یاد آورد که روزی یکی دیگر از مشتریانش مشابه چنین درخواستی را داشت و پس از بیرون آمدن کفش‌های دخترک برانگیخته شد. یعنی باز هم سرما میخورم. مرد اصرار کرد. کاریو که میگم بکن. اگه زیاد معطل نکنی و سریع باشیم سرما نمیخوری. به من اعتماد کن. همونطور که من به تو اعتماد دارم. ماریا بدون هیچ دلیلی متوجه شد که او قصد کمک دارد. نمیخواست کسی به او کمک کند. با کشف دنیای تازه احساس راحتی میکرد. دنیایی که رنج کشیدن در آن کار مشکل و سختی نبود. به برزیل فکر کرد. به عدم امکان یافتن زوج مناسبی به منظور تقسیم کردن این دنیای تازه. برزیل مهمترین چیز در زندگی او به حساب می آمد. به همین خاطر کفشهایش را بیرون آورد. زمین پر از تکه سنگ‌های کوچک و بزرگ بود که بلافاصله جورابش را پاره کردند. ولی اهمیتی نداشت. می توانست چند جفت دیگر بخرد. ژاکتت رو هم در بیار. می توانست امتناع کند ولی از دیشب به لذت بله گفتن به هر چیزی که سر راهش می آمد عادت کرده بود. ژاکتش را در آورد و بدنش که هنوز گرم بود کمی طول کشید تا واکنش نشان دهد. سپس به تدریج سرما به او رسید. او می تواند همزمان صحبت کند و راه برود. من نمیتونم اینجا راه برم. زمین پر سنگه. دقیقاً. میخوام این سنگ ها رو حس کنی. میخوام بهت صدمه بزنن و کبودت کنن. چون همونطوری که من کردم تو شروع کردی. رنج رو با لذت پیوند دادی. من باید اونو سریعاً از روح تو در بیارم. ماریا میخواست بگوید نیازی نیست. من اونو دوست دارم. در عوض او به آرامی شروع به راه رفتن کرد و کف پاهایش از سرما و لبه‌های تیز سنگ‌ها شروع به سوختن کرد.
برای شرکت تو یکی از نمایشگاهام به ژاپن رفتم. درست زمانی که غرق در چیزی بودم که تو اونو درد و رنج و لذت نامیدی. در آن زمان فکر می‌کردم راهی برای بازگشت وجود نداره که بیشتر و عمیق‌تر برم، تا اینکه چیزی جز آرزوی تنبیه و تنبیه شدن در زندگیم باقی نموند. تنبیه کردن و تنبیه شدن. به هر حال ما انسان هستیم، ما پر از گناه به دنیا اومدیم. وقتی شادی به یک امکان واقعی تبدیل میشه احساس وحشت میکنیم و ما میمیریم تا بخوایم دیگران رو مجازات کنیم، چون احساس ناتوانی، سوء استفاده و ناراحتی میکنیم. تاوان گناهان خودتون رو بپردازید و بتونید گناهکاران رو مجازات کنید. آیا این به نظرت باحال و خوشمزه نیست؟ اوه بله، فوق‌العاده است. ماریا هنوز راه می رفت. درد و سرما باعث می شد نتواند روی حرفهایش تمرکز کند، اما تمام تلاشش را می کرد. امروز متوجه علایم روی مچ دستت شدم. دستبند. ماریا چندین دستبند بسته بود تا علایم را از روی مچ دستش پنهان کند، اما چشم متخصص می داند که باید به دنبال چه چیزی باشد. خب اگر اون چه در روزهای اخیر آزمایش و امتحان کردی تو رو به راه تازه‌ای می کشونه، من هرگز قدرت جلوگیری از تصمیم تو رو ندارم. فقط میتونم بگم که این چیزها هیچ ربطی به زندگی واقعی ندارن. یکدیگر را چه راهی؟ درد و لذت، سادیسم و مازوخیسم، هر طور که دوست داری ازش اسم ببر. ولی اگه اطمینان داری که راه تو همین باید باشه، بدون که منو هم رنج خواهی داد. غمگین میشم. احساسم رو هنگامی به یاد میارم که برای نخستین بار تو رو تو اون کلوب دیدم. اون حس اشتیاق و هوس، ملاقات هامون، قدم زدنمون در جاده سانتیاگو و نور تو رو به یاد خواهم آورد. خودکاریو که بهم دادی توی جای مناسبی قرار دادم و مثل گنج ازش محافظت میکنم. شومینه رو هر وقت روشن میکنم همیشه تو رو به یاد میارم، ولی دیگه هیچ وقت دنبالت نخواهم اومد. ماریا ترسید، اندیشید که هنگام عقب نشینی، لحظه گفتن واقعیت و دست برداشتن از تظاهر به این که بیشتر از رالف میداند فرا رسیده است. اونچه رو که این روزها تجربه کردم در واقع از دیشب چیزی بود که قبلا هیچ وقت تجربه نکرده بودمش و این منو میترسونه که فکر کنم فقط میتونم خودمو تو مرزهای انحطاط و تحقیر شدن پیدا کنم. صحبت کردن سخت میشد. دندانهایش به هم میخورد و پاهایش واقعا درد میکرد. رالف انگار به حرفهای او توجه نمیکرد. نمایشگاه من در منطقه‌ای به نام کومانو برگزار شد و یکی از افرادی که برای دیدن اون اومده بود یه هیزم شکن بود. اون از عکسای من خوشش نمی اومد، اما میتونست از طریق نقاشی ها اون چیزیو که من تجربه میکردم و احساس میکردم رو ببینه. روز بعد اون به هتل من اومد و ازم پرسید که آیا خوشحالم؟ اگر که بودم باید به کاری که دوست داشتم ادامه میدادم. اگرم نبودم باید برم و چند روزی باهاش بگذرونم. اون منو وادار کرد که روی سنگ‌ها راه برم، همونطور که امروز تو رو مجبور میکنم به این کار. منو مجبور کرد که سرما رو احساس کنم. اون منو مجبور کرد که زیبایی درد رو درک کنم، با این تفاوت که درد رو طبیعت تحمیل کرده، نه انسان.
اون این شوگندو رو ظاهراً یک عمل بسیار قدیمی میدونست. اون بهم گفتش که من کسیم که از درد نمیترسم و این خوبه، چون برای تسلط بر روح باید تسلط به بدن رو هم یاد گرفت. اون همینطور به من گفتش که من از درد به طور اشتباه استفاده میکنم و این خیلی بده. این هیزم شکن بی سواد فکر میکرد که منو بهتر از خودم میشناسه و این منو آزار میداد. اما در عین حال از این که فکر میکردم نقاشی های من دقیقاً قادر به بیان احساسات من هستن، احساس غرور میکردم. ماریا احساس کرد یکی از سنگ ریزه ها پایش را برید، ولی رنج سرما بیشتر از سوزش زخم بود. انگار به تدریج بدنش سست میشد و او فقط میتوانست حرفهای رالف هارت را دنبال کند. چرا در عالم مقدس خدا مردان فقط به نشان دادن درد او علاقه داشتند؟ درد مقدس، درد همراه با لذت، درد با توضیح یا بدون توضیح. اما همیشه درد بود و درد بود و درد. پای بریدش به سنگ دیگری برخورد کرد. گریه‌اش را خفه کرد و به راهش ادامه داد. در ابتدا او توانسته بود یک پارچگی خود را حفظ کند، خود کنترلی خود را حفظ کند، آنچه که رالف آن را نور او می نامید. با این حال حالا خیلی آهسته راه می رفت. هم شکمش و هم ذهنش تکان می خورد. احساس می کرد که می خواهد بالا بیاورد. او به توقف فکر کرد، زیرا هیچ کدام از اینها معنی نداشت، اما این کار را نکرد. او به خاطر احترام به خودش دست از تلاش بر نداشت. تا زمانی که مجبور بود می توانست آن راه رفتن پا برهنه را تحمل کند، زیرا این راه رفتن تمام عمرش دوام نمی آورد. ناگهان فکر دیگری به ذهن ماریا خطور کرد. اگر فردا شب نمی توانست به کوپاکابانا برود به دلیل آسیب دیدگی پاهایش یا به دلیل تب ناشی از آنفولانزا که بدون شک در بدن او که بیش از حد در معرض سرما قرار گرفته بود، چه می شود؟ به مشتریانی اندیشید که در آنجا منتظرش بودند. به میلان فکر کرد که اعتماد زیادی به او داشت، به پولی که نصیبش نمی شد، به مزرعه، به پدر و مادر مغرورش. اما رنج و درد به زودی تمام این افکار را از بین برد. او مدام یک پایش را جلوی پای دیگرش گذاشت و مشتاق بود که رالف هارت تلاشی را که انجام می دهد را تشخیص بدهد و به او بگوید که می تواند متوقف شود و کفشهایش را دوباره بپوشد. ولی انگار رالف هارت بی تفاوت بود. انگار راه دیگری برای نجات دادن ماریا نمی شناخت و انگار می خواست با او نیز همچون همسرانش رفتار کند. گویی این تنها راه رهایی او از چیزی بود که هنوز واقعاً از آن چیزی نمی دانست. چیزی که به نظرش بسیار اغوا کننده بود، اما آثاری بسیار عمیق‌تر از هر دستبندی باقی می گذاشت. اگرچه می دانست که رالف می کوشد به او کمک کند و هر چقدر هم که تلاش می کرد به جلو برود و نور ارادهش را به او نشان دهد، درد به او اجازه هیچ فکری اعم از شرافتمندانه و ناپسند را نمی داد. فقط درد بود. همه چیز را داشت زیر و رو می کرد. او را می ترساند و مجبورش می کرد فکر کند که محدودیت هایی دارد و قرار نیست از پس آن بر بیاید. اما او یک قدم دیگر برداشت و یکی دیگر. به نظر می رسید که درد اکنون به روح او هجوم می آورد و روحش را تضعیف می کند. زیرا این یک چیز است که در یک هتل 5 ستاره برهنه با ودکا و خاویار و شلاق بین پاهایت یک مسابقه تئاتر برگزار کنی و دیگری سرد و پا برهنه با سنگ هایی که پاهایت را خراش می دهد و زخم می کند. حواسش پرت شده بود. نمی توانست به رالف هارت چیزی بگوید. در دنیای اطراف چیزی جز سنگ‌های کوچک و تیز به چشم نمی‌خورد. تنها درد بود که همه جا را می‌پوشاند.
دخترک را می ترساند و به او گوشزد می کرد که نزدیک مرز قرار دارد. سپس درست زمانی که فکر می کرد می خواهد تسلیم شود، احساس عجیبی در او به وجود آمد. او به مرز خود رسیده بود. کمی دورتر انگار چیزی مبهم در فضا شناور بود. آیا این همان چیزی بود که توبه کنندگان تجربهش کرده بودند؟ در نهایت درد او دری را به سطح دیگری از آگاهی کشف کرده بود و اکنون جایی برای چیزی جز طبیعت تسلیم ناپذیر و خود شکست ناپذیر او وجود نداشت. آن سوی مرز درد دروازه‌ای قرار داشت و پشت آن چیزی به چشم نمی‌خورد. همه چیز در اطرافش تبدیل به رویا شد. باغ بزرگی با روشنایی اندک، دریاچه تاریک، مردی که در کنارش راه می رفت و چیزی نمی گفت، زوجی که گاه به گاه برای قدم زدن بیرون می رفتند و متوجه نشدند که او پا برهنه است و در راه رفتن مشکل دارد. نمی دانست سرماست یا درد، اما ناگهان تمام حس بدنش را از دست داد و وارد حالتی شد که در آن هیچ میل و ترسی وجود نداشت. نه میل به چیزی داشت و نه از چیزی می ترسید. تنها احساسی رازگونه داشت و مرموز بود. چگونه می توانست آن را توصیف کند؟ مرز درد، احساسی رازگونه. ولی مرز نبود، چون ماریا می توانست باز هم جلوتر برود. او به تمامی مردمی فکر می کرد که رنجهای ناخواسته ای را تحمل می کنند و او آنجا بود و رنج می برد. اما دیگر این اهمیتی نداشت، چون ماریا مرزهای بدنش را در نوردیده بود و اکنون فقط روح بود، نور و نوعی خلأ که روزی کسی آن را بهشت نامیده بود. رنجهای خاصی وجود دارند که تنها زمانی میتوان آنها را فراموش کرد که موفق شویم بالاتر از دردهای خودمان شناور باشیم و تحمل کنیم. آخرین چیزی که به یاد آورد رالف بود. رالف او را بغل کرده بود و ژاکتش را دور شانه‌هایش می‌انداخت. احتمالاً باید از سرما غش کرده باشد، اما اهمیتی نداد. او خوشحال بود، دیگر نمی ترسید. دقیقه ها تبدیل به ساعت شد. ماریا احتمالاً در آغوش رالف به خواب رفته بود، زیرا هنگامی که بیدار شد فهمید که شب فرا رسیده و او در اتاقی است که یک گوشه آن تلویزیون بود، نه چیز دیگر. سفیدی و خلأ مطلق. رالف با یک فنجان شکلات گرم وارد شد و گفت: همه چیز خوبه؟ به جایی که میخواستی رسیدی؟ شکلات داغ نمیخوام. مشروب میخوام. شراب. من میخوام به پاتوق خودمون بریم، کنار آتیش با کتابایی که تو اطراف ما هستن. او گفته بود پاتوق خودمان، جای خودمان. این چیزی نبود که برنامه ریزی کرده بود و نمیخواست چون این حرفی بزند. به پاهایش نگاه کرد. غیر از یک خراش کوچک چیزی دیده نمیشد. تنها تورم سرخ رنگی روی پوست دیده میشد که آن هم حتما پس از چند ساعت از بین میرفت. به سختی از پله ها پایین رفت، ولی به چیزی توجه نکرد. در همان محل سابقش نشست، روی قالی کنار شومینه. احساس خوشی داشت، انگار پاتوق خود و جای خودش بود. هیزم فروش به من گفتش که وقتی حد اکثر رو از بدنت میخوای، ذهن قدرت روحی عجیبی پیدا میکنه که مربوط به همون نوریه که من در تو دیدم. چه احساسی داشتی؟
احساس کردم که درد دوست زنه. این خطرناکه. من همچنین احساس کردم که درد محدودیت‌هایی داره، مرزی داره. این یعنی رستگاری، نجابت. فراموش نکن. ذهن ماریا هنوز آشفته بود. این نوع آرامش توأم با آشفتگی را تجربه کرده بود. همان لحظه‌ای که مرزها را در نوردید. رالف نوع دیگری از رنج را به ماریا نشان داده و با این کار لذتی غریب به او بخشیده بود. رالف پوشه بزرگی را از روی میز برداشت و آن را باز کرد. تصاویر زیادی در آن به چشم می‌خورد. تاریخچه فحشا. این همون چیزیه که وقتی ملاقات کردیم از من خواستی. بله، ماریا چنین چیزی را می‌خواست، ولی در آن هنگام تنها قصد داشت وقت بگذراند و اندکی بزرگ جلوه کند. ولی الان دیگر کمترین اهمیتی برایش نداشت. در طول این روزها انگار در دریایی ناشناخته سفر می کردم. هرگز فکر نمی کردم تاریخی در این باره وجود داشته باشه. تصور من این بود که قدیمی ترین حرفه دنیا فاحشه‌گریه. همه مردم اینطوری فکر می کنن. ولی بعد متوجه شدم که یک تاریخه. یا بهتر بگم 2 تاریخ. و این نقاشی ها چیه؟ رالف هارت از بی‌علاقگی آشکار او به آنچه که گفته بود کمی ناامید به نظر می رسید. اما به سرعت این احساسات را کنار گذاشت و ادامه داد. اینا چیزهایی هستند که در حین مطالعه، تحقیق و یادگیری یادداشت کردم. بیا یه روز دیگه در مورد اون صحبت کنیم. امروز نمیخوام موضوع رو عوض کنم. من باید درد رو بفهمم. تو دیروز درد رو تجربه کردی و متوجه شدی که به لذت منجر میشه. امروز هم اونو تجربه کردی و آرامش پیدا کردی. به همین دلیله که بهت میگم بهش عادت نکن. چون عادت کردن بسیار آسونه. این یه داروی بسیار قویه. درد تو زندگی روزمره ما وجود داره. در رنج‌های پنهان ما. در فداکاری‌هایی که انجام میدیم و در خطاهایی که عشق رو در آن به خاطر شکست رویاهامون مقصر میدونیم. اگه درد چهره واقعی خودش رو نشون بده همه رو میترسونه. اما وقتی که لباس قربانی رو بر تن داره اغواگره. شاید هم ترسو. هر چقدر انسان سعی بکنه که اون رو از خودش طرد کنه، ولی باز هم راهی برای بودن و عشق ورزیدن با اون پیدا میکنه و کاری میکنه که بخشی از زندگیش به حساب بیاد. من اینو باور نمی کنم. هیچ کسی دلش نمیخواد که رنج ببره. اگه موفق به درک این موضوع بشی که میشه بدون رنج زندگی کرد، گام بزرگی برداشتی. یه قدم رو به جلو حساب میشه. اما فکر نکن که دیگران تو رو درک میکنن. حرف تو کاملا درسته. هیچ کس نمیخواد رنج بکشه و با این حال تقریبا همه به دنبال درد و رنج و فداکاری هستن. همه به دنبال درد میگردن ماریا. به دنبال قربانی. احساس میکنن که حق دارن. احساس میکنن که حق با اوناست. فکر میکنن که پاک هستند. سزاوار احترام فرزندان، همسر، همسایگان و خدا هستند. فکر خودتو خسته نکن. فقط باید بدونی اون چیزی که موجب ایجاد انگیزه در دنیا میشه جستجوی لذت نیست، بلکه صرف نظر کردن از چیزهاییه که در ظاهر بسیار مهم به نظر میرسن. سرباز برای کشتن دشمن به جبهه نمیره، بلکه برای کشته شدن به خاطر وطنش میجنگه. یه زن دلش نمیخواد خوشحالی خودش رو به شوهرش نشون بده، بلکه میخواد شوهرش متوجه بشه که چقدر خودش رو وقف میکنه و رنج میبره تا اونو خوشحال ببینه. شوهرش هم بر سر کار نمیره تا با عمل کردن به مسئولیتش
وظیفه خودش رو انجام بده، بلکه عرق و اشک میریزه تا آسایش خانواده‌اش رو فراهم کنه. به همین ترتیب میشه نمونه‌های زیادی آورد. فرزندانی که برای خوشحال کردن پدر و مادر از رویاهای خودشون صرف نظر میکنن و همینطور پدر و مادری که برای خوشحال کردن فرزندانشون از زندگی کردن صرف نظر میکنن. از درد و رنج برای توجیه چیزی استفاده میشه که فقط عشق رو به همراه داره. بس کن. رالف ایستاد و سکوت کرد. لحظه مناسب برای تغییر دادن موضوع بحث فرا رسیده بود. شروع به نشان دادن تصاویر کرد. نخست همه چیز مبهم به نظر می رسید. چهره‌های محوی از افراد، نقاشی‌های نامنظم، رنگ‌های تند، خطوط کج و معوج. با این حال به تدریج ماریا شروع به درک آنچه که او می گفت کرد. زیرا هر کلمه‌ای که او به زبان می آورد همین بود، همراه با یک حرکت دست. و هر عبارت او را در دنیایی قرار می داد که تا آن زمان همیشه حضورش را در آن انکار می کرد. به خودش می گفت که این فقط یک مرحله از زندگیش است، راهی برای کسب درآمد و هیچ چیز بیشتری نیست. رالف توضیح داد: بله، خیلی زود متوجه شدم که فاحشگی نه یک تاریخ بلکه 2 تاریخ داره. اولی رو به خوبی خودت میشناسی، چون به تاریخ خود تو هم مربوط میشه. دختری زیبا به دلایلی که خودش برگزیده یا براش انتخاب کردند تصمیم میگیره که تنها راهی که میتونه زنده بمونه فروش بدنشه، تن فروشیه. البته عده‌ای تنها راه بقا رو حتی به تسلط بر ملت‌ها نیز ارتباط میدن، مثل سالینا که روم رو تسخیر کرد. عده‌ای در این راه به افسانه و اسطوره تبدیل میشن، مثل مادام بواری. بعضیا هم مثل جاسوس مطهری دنبال ماجراجویی و بدبختی میرن، ولی اغلب آنها به ندرت در زندگی با شکوه و یا حتی چالش مواجه میشن. اونا همیشه دخترانی جوان از داخل کشور خواهند بود که در جستجوی شهرت، شوهر و ماجراجویی هستند، اما در نهایت واقعیتی کاملا متفاوت را کشف میکنن. مدتی در کارهاشون غرق میشن، به اون عادت میکنن و فکر میکنن هر وقت که اراده کنن میتونن مسیر خودشون رو تغییر بدن، ولی هیچ وقت موفق نمیشن. بیشتر از 3000 ساله که هنرمندان مجسمه سازی میکنن، نقاشی میکنن، کتاب مینویسن. به همین ترتیب هم در تمام این مدت فاحشه ها کار خودشون رو به گونه‌ای پیش بردن که انگار نه انگار هیچ چیزی تغییر نکرده. میخوای جزئیات بیشتری رو بدونی؟ ماریا سری تکان داد. او به زمان نیاز داشت تا درد را درک کند. اگرچه داشت احساس میکرد در طول پیاده‌روی در پارک چیزی بسیار بد از بدنش خارج شده است. روسپی‌ها در متون کلاسیک، در هیروگلیف‌های مصری، در نوشته‌های سومری، در عهد عتیق و جدید ظاهر میشن. حضور فعال دارن، ولی این حرفه تا قرن 6 پیش از میلاد مسیح ساماندهی و سازماندهی نشده بود. در آن قرن سولون قانونگذار یونانی خانه‌هایی رو تحت نظارت دولت برای فاحشه‌ها در نظر گرفت و شروع به اخذ مالیات از حرفه اونها با نام تجارت گوشت و پوست از بازرگانان این کار کرد. بازرگانان آتنی از این امر بسیار خوشحال بودند، چون اون چرا که تا آن زمان ممنوع بود آزاد و قانونی می‌دیدند. فاحشه‌ها هم بر مبنای مالیاتی که به دولت می‌پرداختند طبقه بندی شدند. گروه ارزان قیمت را پرنایی می‌نامیدند، یعنی بردگان متعلق به اربابان مؤسسه یا همان خانه‌های فحشا. گروه گران قیمت پریپاتتیکا نام داشت که مشتریان رو در خیابان پیدا می‌کرد. و البته گرانترین گروه
هتایرا یا شرکت سهامی زنان بود که افراد اون در سفرها همراه با بازرگانان و مالکان حضور داشتند. به رستوران‌های گران قیمت و مجلل می‌رفتند. مالک درآمد خودشون بودند. به دیگران پند و اندرز می‌دادند و حتی در سیاست نیز دخالت می‌کردند. پس می‌بینی اون چی که در گذشته روی میداده هنوز داره اتفاق میفته. در قرون وسطا به دلیل بیماری‌های مقاربتی، سکوت، ترس از سرماخوردگی، گرمای شومینه، ماریا برای گرم کردن جسم و روح خود به شومینه نیاز داشت. دیگر نمیخواست به تاریخ فاحشه‌گری گوش بدهد. احساس میکرد دنیا متوقف شده است. همه چیز تکرار می شود و انسان به ندرت می تواند به موضوعی مهم به نام سکس احترام بگذارد. به نظر نمی رسه که خیلی دیگه علاقه‌مند باشی. ماریا خودش را جمع و جور کرد. به هر حال او همان مردی بود که ماریا تصمیم داشت قلبش را به او بسپارد، هرچند حالا آنقدر مطمئن نبود. من به اون چه میدونم علاقه‌ای ندارم. فقط غمگینم میکنه. گفتی تاریخ دیگه‌ای هم وجود داره؟ بله. تاریخ دیگه دقیقاً برعکس اولیه. فاحشه‌گری مقدس. او ناگهان از حالت خوابالود خود خارج شده بود و با دقت به حرفهای رالف گوش میداد. فحشای مقدس؟ آیا از رابطه جنسی خود درآمد کسب می‌کنید و هنوز هم می‌تونید به خدا نزدیک بشید؟ هرودوت، مورخ مشهور یونانی، در مورد بابل می‌نویسد: اونا در اینجا رسم عجیبی دارن که به موجب اون هر زنی که در سومر متولد می‌شود موظف حداقل یک بار در طول زندگی خودش به معبد الهه ایشتار رفته و جسم خودش رو به او بسپاره. یه غریبه به عنوان نمادی از مهمان نوازی و با بهایی سمبولیک و نمادین با او سکس کند. و البته اون زن همواره امیدوار بود که همان خدایی که در واقع نمیدونست از کجا اومده به نوعی شرافت از دست رفته اونو بهش بازگردونه و یا حداقل مقدسش کنه. نفوذ الهه ایشتار در سراسر خاورمیانه تا ساردینیا، سیسیل و بنادر مدیترانه گسترش یافت. مدتی بعد در زمان اقتدار امپراتوری روم، خدای دیگری به نام وستا پا رو هم از این فراتر نهاد و باکرگی رو به منظور روشن نگه داشتن آتش مقدس خواستار شد. زنان اون معبد خودشون رو در اختیار جوانان، شاهزادگان و شاهان می‌گذاشتند. برای آنها سرودها و ترانه‌های شهوانی و اروتیک می‌خوندند. هیپنوتیزم می شدند و وارد حالتهای خلسمانند می شدند و برای مشارکت و ارتباط با الوهیت در همان خلسه جسم خود را عرضه می کردند. رالف هارت کپی تصویری از اشعار باستانی را با ترجمه‌ای به آلمانی در انتهای صفحه به او نشان داد. او به آرامی می خواند و هر سطر آن را برایش ترجمه می کرد. وقتی در میخانه‌ای نشستم، ایشتار، الهه، فاحشه، مادر و زن هستم. من همانی هستم که مردم به آن زندگی میگویند، گرچه شما آن را مرگ مینامید. من چیزی هستم که مردم به آن قانون میگویند، اگرچه شما آن را بزهکاری مینامید. من همانی هستم که میجویی و آن چیزی هستم که مییابی. من چیزی هستم که شما با دستهایتان آن را از هم گسستید و تکه تکه کردید و اینک تکه هایم را جمع می کنید. ماریا به آرامی گریه می کرد و رالف می خندید. قدرت زندگی به دخترک باز می گشت. نور دوباره در چهرهش ظاهر شد و درخشید.
رالف اندیشید بهتر است به گفتارش ادامه بدهد. تصاویر را به ماریا نشان بدهد و با این کار ماریا را وادار سازد که احساس معشوق بودن بکند. هیچ کس نمیدونه چرا ناگهان فاحشه‌گری مقدس از صفحه روزگار محو شد. اون هم پس از لااقل 2000 سال متداوم بودن. شاید به دلیل بیماری، تغییر قوانین جوامع و یا تغییر ادیان بود. به هر حال این نوع فاحشه‌گری دیگه وجود خارجی نداره. در آینده هم وجود نخواهد داشت. این روزها مردها دنیا رو اداره می‌کنن و فاحشه‌گری مقدس رو به عنوان واژه‌ای برای چسباندن داغ ننگ مورد استفاده و استناد قرار میدن. این واژه رو به زنی میدن که از مرزها و خطوط قرمز بگذره. البته مقدس رو از اون حذف میکنن و اونو تنها فاحشه میخونن. فردا به کوپاکابانا میای؟ رالف نفهمید که چرا او این را میپرسد، اما بلافاصله پاسخ مثبت داد. از دفترچه خاطرات ماریا، شبی که با پاهای برهنه در ساحل و در شهر ژنو پیاده روی کرد. وجود واژه مقدس در روزگار گذشته و حال برام هیچ اهمیتی نداره. ولی من از اون چیزی که انجام میدم متنفرم. این کار جسم و جان منو به ویرانی و فساد میکشونه و ارتباطمو با خودم از بین میبره. به من نشون میده که درد یک پاداشه. به هم داره القا میکنه که پول میتونه همه چیز رو بخره و همه چیز رو توجیه کنه. در اطراف من هیچ کسی خوشبخت نیست. مشتریا میدونن بابت چیزی پول میدن که میتونن اونو به رایگان داشته باشن و این واقعا ناامید کننده است. زنا میدونن چیزی رو میفروشن که دلشون میخواد اونو به رایگان و فقط در ازای لذت و محبت بدن. و این آگاهی مخربه، ویرانگره. قبل از اینکه بپذیرم چقدر ناراضی و ناراحتم از این کار، سخت و طولانی تلاش کردم، چون نیاز داشتم. هنوزم نیاز دارم. باید چند هفته دیگه هم صبر کنم. اما من نمیتونم به سادگی کاریو انجام بدم و وانمود کنم که همه چیز عادیه. این فقط یک مرحله از زندگی منه. من میخوام اونو فراموش کنم. من نیاز به عشق دارم. آره همینه، من نیاز به عشق دارم. زندگی خیلی کوتاه و شاید هم خیلی طولانیه که بخوام وقت زیادی و صرف کسب درآمد، بالخرجی و سخاوت کنم. نمیتونم اینقدر بدبخت زندگی کنم. خانه رالف خانه ماریا نیست. نه، خانه او نیست. برزیل و سوئیس هم نیست. هتلی که میتواند در هر جای دنیا باشد، با تزئیناتی یک نواخت و ظاهری آبرومندانه و خانوادگی. هتل چشماندازی زیبا به سوی رودخانه ندارد و خاطراتی از درد، رنج و شیفتگی. پنجره آن به راه سانتیاگو مشرف است، جاده‌ای برای زیارت کردن، نه توبه. همان میخانه که عده‌ای در آن حضور دارند و نور را در چهره دیگران کشف می کنند، حرف می زنند، دوست می شوند و عاشق. باران می بارد و در آن ساعت شب کسی در آنجا رفت و آمد نمی کند. ولی در طی سالیان متمادی بسیاری از انسانها از آنجا می گذشتند. دهه‌ها و صده‌های متوالی. شاید این راه نیاز به استراحت داشته باشد. شاید بخواهد فارغ از گام‌هایی که روزهای متمادی آن را لگد کردند نفس بکشد. چراغ‌ها رو خاموش کن. پرده‌ها رو هم بکش. ماریا از رالف می‌خواهد که لباسهایش را در بیاورد
و او هم همین کار را می کند. تاریکی هرگز مطلق نیست و به محض اینکه چشمانش به آن عادت کرد می تواند شبح مرد را ببیند که در برابر ضعیفترین نورهایی که از ناکجا می آیند مشخص شده است. آخرین باری که برای این منظور همدیگر را ملاقات کردند، او تنها بخشی از بدن خودش را برهنه در مقابل چشمان رالف گذاشت. ماریا 2 دستمال بیرون می آورد که به دقت تا شده و بارها آن را شسته تا اثری از رایحه عطر یا صابون بر آن نماند و نزد رالف می رود و از او می خواهد که چشمانش را ببندد. او لحظه‌ای تردید می کند و در مورد جهنم‌های مختلفی که قبلاً از سر گذرانده نکاتی را بیان می کند. ماریا می گوید که ربطی به آنها ندارد و فقط به تاریکی مطلق نیاز دارد. حالا نوبت اوست که چیزی به رالف بیاموزد. درست مثل دیروز که درد را به ماریا یاد داد. رالف تسلیم می شود و چشم بند را می بندد. ماریا هم همین کار را می کند. اکنون دیگر نوری نیست. آنها در تاریکی مطلق هستند و باید دست در دست هم بگیرند تا به تخت برسند. نه، ما نباید دراز بکشیم. بیا مثل همیشه بشینیم روبروی همدیگه. فقط یک کمی نزدیکتر، طوری که زانوهای من به زانوهای تو برخورد بکنه. همیشه میخواست این کار را بکند، ولی هرگز آنچه را که لازم بود نداشت. زمان. نه با نخستین پسری که ارتباط پیدا کرد، نه با مردی که برای نخستین بار خود را تسلیم او کرد، نه با مرد عرب که 1000 فرانک پرداخت و انتظار داشت ماریا نقش بهتری را ایفا کند. هرچند برای آنچه که از دخترک می‌خواست 1000 فرانک کافی نبود. و نه با سایر مردانی که جسم او را در نوردیده بودند و همواره در اندیشه خیشتن بودند. هرچند عده‌ای هم به او فکر می‌کردند، نه به دلیل منطق و امیالشان، بلکه چون به آنها گفته شده بود اگر این کار را نکنند مرد واقعی نیستند. ماریا به یاد دفتر خاطراتش افتاد. دلش می‌خواست هفته‌های باقی مانده به سرعت بگذرند. آن مرد را می‌خواست چون نور عشق پنهان را در وجود دخترک دیده بود. نخستین گناه خوردن سیب توسط حوا نبود، بلکه این بود که آدم با همسرش در کسب چنین تجربه‌ای هماهنگی و موافقت نداشت. حوا می ترسید به تنهایی راه خود را ادامه بدهد و دلش می خواست کسی را در احساس خود سهیم کند. برخی چیزها را نمی توان به اشتراک گذاشت و با دیگران سهیم شد. ما نمی توانیم از اقیانوس هایی که به میل خودمان در آن غوطه‌ور می شویم هراس داشته باشیم. ترس مانع بزرگی در سهیم شدن ایجاد می کند. انسان برای درک این موضوع از جهنم عبور می کند. یکدیگر را دوست داشته باشید، اما سعی نکنید یکدیگر را تصاحب کنید. من این مردیو که الان در برابر من نشسته رو دوست دارم. بهش عشق می‌ورزم، چون نه من اونو تصاحب میکنم و نه اون منو تصاحب میکنه. ما در تسلیم متقابل خود آزادیم. من باید اینو 10ها، 100ها و میلیون‌ها بار تکرار کنم تا بالاخره حرفای خودم رو باور کنم. ماریا به فاحشه‌های دیگری که با او کار می‌کنند فکر می‌کند. او به مادر و دوستانش فکر می‌کند. همه آنها معتقدند که انسان فقط 11 دقیقه در روز احساس شهوت دارد و برای آن هزینه زیادی پرداخت می‌کند. این درست نیست. مرد نیز مثل زن است. او هم می‌خواهد کسی را پیدا کند تا به زندگیش معنا بدهد.
آیا مادرش نیز مثل او رفتار می کند و وانمود می کند که پس از 11 دقیقه با پدرش به ارگاسم رسیده و از سکسش لذت برده است؟ یا در داخل برزیل آیا هنوز لذت بردن از رابطه جنسی و سکس برای یک زن ممنوع است؟ او از زندگی و عشق خیلی کم می داند، ولی در آن لحظات ویژه با چشمان بسته و فرصتی به اندازه ابدیت به کشف رمز و راز طبیعت می پرداخت. می خواست همه چیز را از جایی و به طریقی آغاز کند که خودش دوست دارد. تماس، فاحشه ها، مشتریان، پدر و مادرش را به فراموشی می سپارد. در تاریکی مطلق قرار دارد. او تمام بعد از ظهر را به این فکر کرده است که چه چیزی میتواند به مردی بدهد که حیثیت او را بازگردانده و به او بفهماند که جستجوی خوشبختی مهمتر از نیاز به درد است. دوست دارم این سعادت رو به او بدم که چیز جدیدی به من یاد بده. همونطور که دیروز به من در مورد رنج، فاحشه های خیابانی و فاحشه های مقدس یاد داد. دیدم چقدر از یاد دادن چیزها به من لذت می برد. بذار به من یاد بده. بذار منو راهنمایی کنه. دوست دارم بدونم که انسان چطوری به بدن خودش میرسه بدون دخالت روح، دخول و ارگاسم به اوج لذت جنسی برسه. ماریا دستش را به سمت رالف دراز می کند و از او می خواهد که او هم همین کار را بکند. چند کلمه‌ای زمزمه می کند و می گوید که امشب در این سرزمین غیر انسانی دوست دارد که پوست رالف را و مرز بین او و جهان را کشف کند. از رالف می خواهد که او هم لمسش کند، او را با دستانش حس کند، زیرا بدنها همیشه یکدیگر را درک می کنند. حتی زمانی که روح‌ها این کار را نمی کنند. رالف شروع به لمس کردن او می کند و ماریا نیز او را لمس می کند و گویی با توافق قبلی هر دو از قسمت‌هایی از بدن که انرژی جنسی در آنجا سریعتر ظاهر می شود اجتناب و دوری می کنند. انگشتان رالف صورت ماریا را لمس می کند. دخترک رایحه‌ای ملایم را که احتمالاً از نقاشی بود استشمام کرد. رایحه‌ای که حتی اگر رالف هزاران یا میلیون‌ها بار دستهایش را بشوید باز هم متصاعد خواهد شد. این رایحه از زمانی که به دنیا آمد نخستین درخت را دید و تصمیم گرفت که آن را نقاشی کند در دستهایش وجود داشته است. احتمالاً رالف نیز در مورد رایحه دست ماریا احساسات متفاوتی داشت. او باید بتواند چیزی را روی دستان او حس کند، اما نمی‌داند چیست و نمی‌خواهد بپرسد، زیرا در آن لحظه همه چیز بدن است و بقیه سکوت. ماریا نوازش می‌کند و نوازش می‌شود. او می‌تواند یک شب همینطور بماند، زیرا بسیار لذت بخش است. لزوماً در حالت سکس قرار نمی‌گیرد و در آن لحظه دقیقاً به دلیل اینکه اجباری برای داشتن رابطه جنسی و سکس وجود ندارد، بین پاهایش احساس گرما می‌کند و می‌داند که خیس شده است. وقتی رالف او را در آنجا لمس می کند، این را کشف می کند و ماریا نمی داند که این خوب است یا بد. فقط بدنش واکنش نشان می دهد و او قصد ندارد که به رالف بگوید که آهسته تر یا سریعتر بدنش را لمس کند. اکنون دستان رالف زیر بغل ماریا را لمس می کند. موهای روی بازوهایش سیخ می شوند و او احساس می کند دستهایش را کنار می زند. اما احساس خوبی دارد. اگرچه شاید این احساس درد است. ماریا نیز همین کار را با رالف می کند و متوجه می شود که پوست زیر بغل رالف بافت متفاوتی دارد.
شاید به دلیل دئودورانتی که هر دو استفاده می کنند. اما او به چه چیزی فکر می کند؟ او نباید فکر کند. باید لمس کند. فقط همین. انگشتان رالف دایره هایی را در اطراف سینه های ماریا نشان می دهند. مانند حیوانی که در حال تماشای چیزی است. ماریا می خواهد که سریعتر دستانش را حرکت دهند. نوک سینه هایش را لمس کنند. زیرا افکارش سریعتر از دستهای او حرکت می کنند. اما شاید با دانستن این موضوع رالف تحریک می شود، معطل می شود، کمی طول می کشد تا به آن حالت و آن بالا برسد. الان نوک سینه هایش سفت شده. رالف کمی با آنها بازی می کند و این باعث می شود بدنش مورمور شود. بدنش داغ‌تر و خیس‌تر می شود. حالا دستانش را روی شکمش حرکت می دهد. سپس به سمت رانها و پاهایش می برد. دستانش را داخل ران او بالا و پایین می کند و نوازشش می دهد. ماریا گرما را احساس می کند، اما نزدیک نمی شود. لمس دستهای رالف نرم، سبک و همچنین مست کننده به نظر می رسد. ماریا هم همین کار را می کند. دستهایش تقریباً روی دست رالف شناور است و فقط موهای پاهایش را لمس می کند. و وقتی به اندام تناسلی رالف نزدیک می شود، احساس نیاز می کند. ناگهان گویی او به طور مرموزی بکارت خود را باز یافته است. گویی برای اولین بار جسم مردی را کشف می کند. آلت تناسلی او را لمس می کند. آنقدرها هم که او تصور می کرد سفت نبود و با این حال او خودش خیس است و این چقدر ناعادلانه است. اما شاید یک مرد به زمان بیشتری نیاز داشته باشد. چه کسی می داند؟ ماریا شروع به نوازش رالف می کند، همانطور که فقط باکره ها می دانند، چرا که فاحشه ها مدت هاست آن را فراموش کردند. رالف واکنش نشان می دهد. آلت تناسلی او در دستان ماریا شروع به رشد می کند و ماریا به آرامی فشار را افزایش می دهد و اکنون می داند که کجا را باید لمس کند. بیشتر در پایین تا بالایش. باید انگشتانش را دور آن بپیچد. پوستش را به عقب فشار دهد و به سمت بدن او. حالا رالف هیجان زده است. بسیار هیجان زده است. آلت تناسلی ماریا را لمس می کند. خیلی آرام. و ماریا احساس می کند که می خواهد قوی تر و محکم تر این کار را انجام بدهد. انگشتانش را داخلش بگذارد. اما رالف این کار را نمی کند. کمی او را با دستش خیس می کند. سپس همان حرکات دایره‌ای را که انجام میداد روی نوک سینه هایش انجام می دهد. این مرد دقیقاً همانطور که خودش را لمس می کند، ماریا را هم لمس می کند. یکی از دستانش به سینه ماریا برمی گردد. ماریا خیلی احساس خوبی دارد. آرزو می کند که کاش رالف دستانش را دور او می گرفت. اما نه. آنها بدنشان را دارند کشف می کنند. آنها زمان دارند. آنها به زمان زیادی نیاز دارند. می توانند اکنون عشق ورزی کنند. این طبیعی ترین چیز در جهان خواهد بود و ممکن است خوب باشد. اما همه اینها برای ماریا بسیار جدید است. او باید خودش را کنترل کند. او نمی‌خواهد همه چیز را خراب کند. او شرابی را که در آن شب اول نوشیدند به یاد می آورد که چگونه آن را به آرامی می نوشیدند.
هر جرعه‌اش را می چشیدند. چگونه احساس می کرد که این شراب او را گرم می کند و چگونه باعث می شود دنیا را متفاوت ببینند و او را راحت‌تر و بیشتر در ارتباط با زندگی قرار می دهد. او می خواهد آن مرد را هم بنوشد و سپس آن شراب ارزانی که می نوشید را هم فراموش کند. همان شرابی که باعث می شود احساس مستی کنید، اما همیشه شما را با سردرد و فضای خالی در روحتان رها می کند. ماریا می ایستد. به آرامی انگشتانش را با انگشتان رالف در هم می پیچد. ماریا صدای ناله رالف را می شنود و دوست دارد او هم ناله کند، اما خودش را متوقف می کند. احساس می کند گرما در سراسر بدنش پخش می شود. باید همین اتفاق برای او بیفتد. بدون ارگاسم انرژی پراکنده می شود. به مغز می رود و به او اجازه نمی دهد به چیزی فکر کند جز این که تمام مسیر را طی کند. اما این چیزی است که او می خواهد در نیمه راه متوقف شود. لذت را در تمام بدنش پخش کند. اجازه دهد که به ذهن او حمله کند. تعهد و میل و شهوت او را تجدید کند و باکرگی او را بازگرداند. تماس بدنها خوشایند بود و می توانست در طول شب ادامه یابد، زیرا منتهی به سکس نمی شد. هر یک در اندیشه است که دیگری نمی داند. شاید اندیشه‌ای مشترک باشد ولی زمان پرسیدن نبود. نباید فکر کرد، نباید اندیشید، نباید پرسید. تنها باید لمس کرد. ماریا به آرامی چشمبند را از چشمان خود بر می دارد و همچنین از چشمان رالف. چراغ کنار تخت را روشن می کند. هر دو برهنه هستند، اما آنها لبخند نمی زنند. به سادگی به یکدیگر نگاه می کنند. ماریا با خودش فکر می کند من عشق هستم، من موسیقی هستم. می خواهد به رالف بگوید بیا با هم برقصیم، اما چیزی نمی گوید. آنها در مورد چیزی بی اهمیت صحبت می کنند و اینکه چه موقعی یکدیگر را دوباره ببینند. ماریا تاریخ ملاقات را مشخص کرد. 2 روز بعد رالف می‌خواست دخترک را به نمایشگاه دعوت کند، ولی ماریا مردد بود. می‌اندیشید اگر بپذیرد دوستانش چه خواهد گفت و می‌گوید نه. اما رالف متوجه شد که او می‌خواهد پاسخ مثبت بدهد. بنابراین اصرار کرد. دلایلی آورد که احمقانه بود و در نهایت ماریا تسلیم شد. در واقع خواسته او همین بود. مکانی را برای ملاقات با یکدیگر انتخاب کردند. همان میخانه که نخستین بار یکدیگر را در آن دیده بودند. ماریا مخالفت کرد و اظهار داشت برزیلی‌های خرافاتی محل نخستین ملاقات را دوباره انتخاب نمی کنند، زیرا ممکن است یک چرخه بسته شود و همه چیز به پایان برسد. رالف خوشحال است از اینکه ماریا نمی‌خواهد آن چرخه خاص را ببندد. بنابراین تصمیم گرفتند در کلیسایی قرار بگذارند که از آنجا همه شهر دیده می شود و در راه سانتیاگو واقع شده است. شاید نوعی رفتن به زیارت به پاس پیدا کردن یکدیگر. از دفتر خاطرات ماریا در آستانه خرید بلیت بازگشت به برزیل. روزی روزگاری پرنده‌ای دارای یک جفت بال زیبا و پرهای درخشان، رنگارنگ و عالی و در یک کلام حیوانی بود مستقل و آماده برای پرواز با آزادی کامل. اون موجودی بود که ساخته شده بود تا
آزادانه توی آسمان پرواز کنه و هر کسی که اونو میدید رو خوشحال میکرد. یه روز یه زنی این پرنده رو دید و عاشقش شد. پروازش رو تماشا کرد و دهانش از تعجب باز مونده بود. قلبش میتپید. چشماش از هیجان برق میزد. اون زن پرنده رو دعوت کرد تا با اون پرواز کنه و هر دوتاشون با هماهنگی کامل و به زیبایی پرواز کردند. زن پرنده رو تحسین میکرد و میپرستید، اما بعدش فکر کرد شاید اون پرنده بخواد که از کوههای دور هم دیدن بکنه و ترسید. اون از این میترسید که هرگز در مورد هیچ پرنده دیگه‌ای چنین احساسی نداشته باشه و حسادت کرد. حسادت به توانایی‌های پرنده در پرواز و احساس تنهایی کرد. اون با خودش فکر کرد براش تله میذارم. دفعه بعدی که پرنده بیاد و ببینمش دیگه هیچ وقت نمیذارم که اون اینجا رو ترک بکنه. پرنده هم که عاشق شده بود روز بعد دوباره برگشت. توی دام افتاد و در قفس زندانی شد. زن هر روز به پرنده نگاه میکرد. همه هیجاناتش و خواسته ها و تمناش توی اون قفس بود. اون پرنده رو به دوستاش نشون میداد و اونا بهش میگفتن تو همه چیز رو داری. ناگهان دگرگونی غریبی به وقوع پیوست. پرنده کاملا در اختیار زن بود و مال اون بود و دیگه نیازی به جلب توجه کردن و جلب کردن اون نداشت. انگیزه‌ای برای تصرفش وجود نداشت. بنابراین علاقش به اون حیوان و اون پرنده به تدریج از بین رفت. پرنده هم که قادر به پرواز و بیان معنای واقعی زندگی خود نبود، شروع به تلف شدن کرد و پرهاش درخشش خودش رو از دست داد. اون زشت شد و این زن دیگه هیچ توجهی بهش نکرد، به جز زمانی که بهش غذا میداد و یا اینکه قفسش رو تمیز میکرد. یه روز پرنده مرد. زن به شدت غمگین شد و تمام وقتش رو صرف فکر کردن به او کرد. اما اصلا قفس رو به خاطر نمی آورد. فقط به روزی فکر میکرد که برای اولین بار اون پرنده رو دید که با رضایت و شادمانی در میان ابرها پرواز میکرد. اگه اون زن کمی دقت میکرد و به درون خودش عمیق‌تر نگاه میکرد، متوجه میشد که آن چیزی که اونو در مورد پرنده به وجد آورده و براش شادی و ارمغان داشت، آزادی اون پرنده و انرژی بالهاش در حال حرکت کردن و پرواز کردن بود، نه جسم ساکتش. زندگی برای زن بدون حضور پرنده مفهوم و ارزشی نداشت و سرانجام روزی مرگ زنگ خانه اونو به صدا در آورد. از مرگ پرسید چرا به سراغ من اومدی؟ مرگ هم پاسخ داد برای اینکه دوباره بتونی با پرنده در آسمان پرواز کنی. اگه اجازه میدادی به آزادی بره و برگرده، هنوز هم میتونستی به تحسین و عشق ورزیدن بهش ادامه بدی. حالا برای پیدا کردن و ملاقات با اون پرنده به من نیاز داری. روز بعد را با مرور نقشه هایی که در طول ماه‌ها اقامت در ژنو در ذهن داشت آغاز کرد. ورود به دفتر آژانس مسافرتی و خریدن بلیط برای برزیل در تاریخ مشخص که در تقویم یادداشت کرده بود. 2 هفته به پایان اقامت او در ژنو باقی مانده بود. آن شهر برایش چهره مردی را تداعی می کرد که عاشق یکدیگر شده بودند.
از روی دوبرنه تنها یک نام باقی خواهد ماند که پایتخت سوئیس را تزیین می کند. ولی اتاقش را همواره به یاد خواهد داشت، همچنین رودخانه، زبان فرانسوی، دیوانگی های دختری که شب گذشته 23مین سال تولدش بود و رفتارش به خاطر درک مرزها. نمیخواست پرنده را زندانی کند و نمیخواست پرنده خود را وادار سازد که تا برزیل با او همراه باشد. رالف پاکترین مرد زندگی او تا آن لحظه به شمار می آمد. پرنده‌ای مثل او حتماً باید آزاد باشد و در هنگام پرواز با دیگران غم غربت را با آنان تجربه کند. ماریا هم یک پرنده بود. رالف هارت یادآور خاطرات کوپاکابانا خواهد بود، ولی خود نیز حالت خاطره را داشت. به گذشته ماریا مربوط می شد، نه به آینده او. ماریا تصمیم گرفت در هنگام عزیمت تنها یک بار بگوید خداحافظ، تا اگر زمانی این اندیشه از ذهنش گذشت که دیگر در آنجا نخواهد بود، رنج زیادی نبرد. در واقع می‌خواست قلب خود را بفریبد. آن روز صبح در خیابان‌های ژنو قدم زد. لاکونیا، راه سانتیاگو، پل مونبلان، کلوب‌های شبانه‌ای که به آنها رفت و آمد می‌کرد. او مرغابی‌های سفید در حال پرواز بر فراز رودخانه و دکه‌دارانی که بساطشان را جمع می‌کردند را نگاه می‌کرد. افرادی که از ادارات خارج می‌شدند تا غذا بخورند، رایحه و مزه سیب، هواپیماهایی که از سرزمین‌های دور می‌آمدند، رنگین کمان درست شده در انتهای افق را دید. خوشحالی کمرنگ رهگذران، نگاه خواهنده و پر از شهوت جوانان، نگاه‌های بی‌تفاوت و سایر نگاه‌ها. همه این چیزها را دید. تقریباً 1 سال در یک شهر کوچک که شباهت زیادی به سایر شهرهای دنیا داشت زندگی کرده بود. اگر معماری ویژه، تعداد بیش از حد بانک‌ها و آگهی‌های گوناگون تبلیغاتی نبود، تفاوتی با شهرهای برزیل نداشت. برزیل شهر نمایشگاهی بود، بازاری بود. خانم‌های خانه‌دار بودند که سر قیمت‌ها چانه‌زنی می‌کردند. دانش آموزانی بودند که به بهانه مریض بودن پدر یا مادرشان کلاس را در مدرسه ترک کرده بودند و اکنون در کنار رودخانه قدم می‌زدند و بوسه می‌دادند. افرادی بودند که احساس می‌کردند در خانه خود هستند و به آن خو گرفتند و افرادی که احساس غربت می‌کردند. روزنامه‌هایی که مقالاتی در مورد رسوایی‌ها می‌نوشتند و مجله‌های معتبر برای مردان اهل کار و تجارت. به کتابخانه رفت تا کتابچه راهنمای مدیریت مزرعه را برگرداند. او حتی یک کلمه از آن را درک نکرده بود، اما در مواقعی که احساس می‌کرد کنترل خود و سرنوشتش را از دست داده است، کتاب به عنوان یادآوری هدف او در زندگی عمل کرده بود. با جلد زرد هلویی و نمودارهای سریش همراهی خاموش بود، اما مهمتر از همه فانوس دریایی در شب‌های تاریک هفته‌های اخیر بود. ماریا با خودش فکر می‌کرد که همیشه برای آینده برنامه‌ریزی می‌کند و همیشه از زمان حال غافلگیر می‌شود. او به این میاندیشید که چگونه به استقلال فکری و شناخت خویشتن دست یافته و ناامیدی، عشق و درد را شناخته است. برای مواجه شدن با عشق کاملا آمادگی داشت و دلش می‌خواست زمان همینجا متوقف شود. عجیب ترین چیز این بود که در حالی که برخی از همکارانش از شگفتی یا وجد رفتن به رخت خواب با مردان خاصی صحبت می کردند،
ماریا هرگز از طریق سکس هیچ چیز خوب یا بدی در مورد خودش کشف نکرده بود. او مشکل خود را حل نکرده بود. هنوز نمیتوانست از طریق دخول به ارگاسم برسد و سکس را چنان مبتذل کرده بود که شاید دیگر هرگز آغوش شناخت، به قول رالف هارت، آتش و شادی را پیدا نکند. او میدانست که سکس بدون داشتن عشق، برخلاف آنچه که پدران و مادران میگفتند و در داستانها مینوشتند، منجر به خوشحالی نخواهد شد، چون عشق برای تجربه لذت در رخت خواب ضروری بود. خانم مسئول کتابخانه که معمولاً جدی بود و تنها دوست ماریا به شمار می رفت، گرچه هرگز به او نگفته بود، برخلاف همیشه شاد و سرحال بود. ماریا را به صرف نهار دعوت کرد تا ساندویچی را که همراه آورده بود با هم نصف کنند، ولی ماریا پس از سپاسگزاری به او اطلاع داد که به تازگی نهار خورده است. برای خوندن این کتاب زمان زیادی صرف کردی؟ چیزی ازش نفهمیدم. به یاد میاری که روزی در مورد یه چیزی از من سوال پرسیدی؟ نه، به یاد نمیارم. ماریا به یاد نمی آورد، ولی پس از مشاهده لبخند شیطنت آمیز مسئول کتابخانه منظور او را حدس زد. سکس. باید بدونی بعد از اینکه برای جستجوی کتاب‌هایی در این زمینه به اینجا اومدی، من تصمیم گرفتم فهرستی از اون چیه که داشتیم رو تهیه کنم. زیاد نبود و از اونجایی که باید به جوانای خودمون تو این گونه مسائل آموزش بدیم، یه چند تا کتاب دیگه هم سفارش دادم. حداقل به این ترتیب اونا دیگه نیازی به یادگیری در مورد سکس و رابطه جنسی به بدترین راه‌های ممکن مثل رفتن و خوابیدن با فاحشه‌ها نخواهند داشت. کتابدار به انبوهی از کتاب‌ها در گوشه‌ای اشاره کرد که همه محتاطانه با کاغذ قهوه‌ای پوشانده شده بودند. من هنوز وقت نکردم اونا رو فهرست کنم، اما یه نگاه سریع بهشون انداختم و از اون چه که خوندم وحشت کردم. ماریا به خوبی حدس می‌زد که زن درباره چه چیزهایی می‌خواهد صحبت کند. موقعیت‌های شرم‌آور، سادومازوخیسم و چیزهایی از این دست. بهتر است به او بگوید که باید به سر کارش برگردد. نمی‌توانست به خاطر بیاورد که آیا به او گفته بود که در بانک کار می‌کند یا در یک مغازه. دروغگویی زندگی را آنقدر پیچیده کرده بود که او همیشه حرفهایش را فراموش می‌کرد. ماریا از او تشکر کرد و می‌خواست برود که زن گفت: تو هم وحشت می‌کنی. آیا می‌دونستی که برای مثال کلیتوریس اخیراً اختراع شده؟ اختراع؟ اخیراً؟ همین هفته یکی کلیتوریس او را لمس کرده بود. انگار همیشه آنجا بوده و انگار آن دستها با وجود تاریکی مطلق زمینی را که در حال کاوش هستند را به خوبی می شناسند. اونجا نوشته بود که در سال 1559 پس از انتشار کتابی با عنوان دیر آناتومیکا توسط یک دکتری به اسم ریلد کولومبو رسما پذیرفته شد. اگرچه رسما برای 1500 سال یا همون دوره مسیحیت کلاً نادیده گرفته شده بود. کولومبو تو کتاب خودش کلیتوریس رو به عنوان یک چیز زیبا و مفید توصیف میکنه. میتونی باور کنی ماریا؟ هر دو خندیدند. 2 سال بعد توی سال 1561 یه دکتر دیگه‌ای به اسم گابری فالوبیو گفتش که اونو کشف کرده. میتونی تصور کنی که 2 تا مرد
اونم ایتالیایی که در مورد اینجور چیزا میدونن و صحبت میکنند. بحث درباره اینه که چه کسی به طور رسمی کلیتوریس رو به کتاب‌های تاریخ اضافه کرده. مکالمه جالبی بود، اما ماریا نمیخواست به این چیزها فکر کند. عمدتاً به این دلیل که او حس میکرد که واژنش خیس میشود، مخصوصاً وقتی به یاد لمس دستهای رالف، چشم بندها و حرکت دستهایش روی بدنش می افتاد. آن مرد موفق شده بود که او را نجات دهد. زنده بودن خوب است. با این حال کتابدار نسبت به موضوع خود گرم بود. هرچند کشف اون به این معنا نیست که احترام بیشتری رو به خودش جلب کنه. به نظر می رسید که کتابدار در کلیتورولوژی یا هر چیزی که آن علم نامیده می شود متخصص شده است. ختنه هایی که الان در مورد برخی از قبایل آفریقایی می خوندم اینه که هنوز بر حذف حق لذت جنسی زن اصرار می کنن. اونها زنها رو ختنه می کنن ماریا. این چیز جدیدی نیست. در قرن 19 هم اینجا توی اروپا هنوز در حال انجام عملیات برای از بین بردن اون کلیتوریس توی زنها بودن، چون اونا باور داشتن که در اون بخش کوچیک و ناچیز آناتومی زنانه ریشه های هیستری، سر، تمایلات زناکارانه و عقیمی نهفته است. ماریا دستش را برای خداحافظی دراز کرد، اما کتابدار هیچ نشانی از خستگی نداشت. بدتر از اون، دکتر فروید عزیز، بنیانگذار روانکاوی، گفته که در یه زن عادی ارگاسم زن باید از کلیتوریس به واژن منتقل بشه. فروید عزیز پا را فراتر گذاشت و گفت که اگر تمایلات جنسی یک زن مطمئناً در کلیتوریس متمرکز شود، این یک نوزاد گرایی یا بدتر از آن دو جنس گرایی است. داشتن سکس با یه مرد خوبه، اما لذت اصلی در اون کلیتوریس کوچیکیه که توسط یه ایتالیایی کشف شده. ماریا که حواسش پرت شده بود متوجه شد که او مشکلی که فروید تشخیص داده بود را دارد. او هنوز در مرحله نوزادی بود. ارگاسمش به واژن منتقل نشده بود. یا شاید فروید اشتباه می‌کرد. نظرت درباره نقطه جی چیه؟ آیا می‌دونی که اون کجاست؟ کتابدار در مقابل سؤال ماریا سرخ شد و سرفه کرد، اما توانست بگوید وقتی وارد میشی در طبقه اول، پنجره پشتی. یک تعریف درخشان. واژن را طوری توصیف کرده بود که انگار یک ساختمان است. شاید او این توضیح را در کتابی برای دختران جوان خوانده بود که می گفت اگر کسی در را بکوبد و وارد شود، یک جهان کامل را در بدن خود کشف خواهید کرد. ماریا هر زمان که خودارضایی می کرد ترجیح می داد به جای کلیتوریس روی نقطه جی تمرکز کند، زیرا این نقطه به او احساس ناراحتی می داد، لذتی که با درد واقعی آمیخته شده بود و نه درد سرساز. او همیشه مستقیم به طبقه اول می رفت، پشت پنجره. ماریا با دیدن اینکه کتابدار آشکارا هرگز صحبتش را متوقف نمی کند، شاید به این دلیل که در ماریا همدستی با تمایلات جنسی گمشده خود پیدا کرده بود، برایش دست تکان داد و رفت و سعی کرد روی هر فکر مزخرفی که به سرش می آمد تمرکز کند.
زیرا امروز روزی نبود که خداحافظی کلیتوریس با کرگی‌های احیا شده یا نقاط جی متمرکز بر آنچه در اطرافش می‌گذرد فکر کند. به صداها توجه کرد. ناقوس‌ها که نواخته می‌شدند، سگ‌ها که پارس می‌کردند، تراموا که روی ریل‌ها می‌رفت، گام‌ها، نفس‌ها. به تابلوها نگریست. تمایلی برای بازگشت به کوپاکابانا نداشت. با این حال احساس می‌کرد باید تا روز آخر به وظایف خود عمل کند. هرچند تا آن لحظه به اندازه کافی پسنداز داشت. می‌توانست بعد از ظهر آن روز به خرید بپردازد. با رئیس بانکی که مشتری خودش محسوب می‌شد و قول کمک اقتصادی داده بود حرف بزند. یک قهوه بنوشد و لباسهایی را که در چمدانش جای نمی گرفت با پست بفرستد. ماریا اندوهگین شده بود و نمی توانست دلیل آن را بفهمد. شاید چون هنوز 2 هفته باقی مانده بود و چاره‌ای جز بخت گذرانی نداشت. نگرشی متفاوت به شهر داشت. او با چشمانی دیگر به شهر نگاه می کرد و از آنچه در آنجا تجربه کرده بود خوشحال بود. او به دوراهی رسید که صدها بار قبلا در آنجا بوده است. از آنجا ساحل به خوبی دیده می شد. ساعت گل که یکی از سمبول‌های شهر بود و اجازه دروغ گفتن به کسی نمی داد. این چه داستانی بود که او از زمان جدایی برای خودش تعریف می کرد؟ چیزی در مورد باکرگی او که اخیراً بازسازی شده است؟ ناگهان زمان و جهان ایستاد. به نظر می آمد دنیا منجمد شده باشد. انگار آن لحظه نمی خواست بگذرد. آن ثانیه ها هرگز به پایان نمی رسد. او در برابر موضوع جدی و مهمی قرار گرفته بود که نمی توانست آن را فراموش کند و یا برخوردی همچون رویاهای شبانه داشته باشد. به خودش قول داده بود که همواره رویاهایش را یادداشت کند، ولی هرگز آنها را به یاد نمی آورد. به هیچ چیز فکر نکن. دنیا متوقف شده. چه اتفاقی میفته؟ بس دیگه، کافیه. پرنده. داستان دوست داشتنی در مورد پرنده‌ای که او به تازگی نوشته بود. درباره رالف هارت بود؟ نه، درباره او بود. درباره خودش. ساعت 2:30 شب بود و او در آن لحظه یخ زده بود. بدنش را نمی شناخت و می خواست دوباره خود را کشف کند. او باکرگی خود را که اخیراً احیا شده بود دوباره کشف کرده بود. اما تولد دوباره آنچنان شکننده بود که اگر در آنجا می ماند برای همیشه از دست می رفت. او احتمالاً بهشت را تجربه کرده بود و قطعاً جهنم را. اما ماجراجویی رو به پایان بود. او نمی توانست 2 هفته، 10 روز، 1 هفته صبر کند. اکنون باید برود. چون همانطور که ایستاده بود و به ساعت گلی نگاه می کرد، در حالی که گردشگران از آن عکس می گرفتند و بچه ها دور تا دور آن بازی می کردند، تازه فهمیده بود که چرا ناراحت است و دلیلش این بود. نمی خواست برگردد. و دلیل این که ماریا نمی خواست به عقب برگردد، رالف هارت، سوئیس یا ماجراجویی نبود. دلیل واقعی نمی توانست ساده تر از این باشد. پول. بله، پول. یک تکه کاغذ خاص، تزیین شده با رنگ‌های تیره که همه قبول داشتند ارزشش را دارد. همه می دانستند. او هم این را می دانست. او می خواست با کوهی از این کاغذها به یک بانک قابل احترام، سنتی و بسیار محرمانه سوئیسی برود و بپرسد:
آیا میتونم چند ساعت از عمرم رو پس بگیرم؟ نه خانم، ما نمیفروشیم، ما فقط میخریم. ماریا ناگهان از هذیان خود بیدار شد. صدای ترمزهای یک اتومبیل، صدای فریاد یک راننده و همچنین یک آقای خندانی که انگلیسی صحبت می‌کرد و به او گفت که به پیاده رو برود. برای عابر پیاده نور چراغ قرمز بود. همه باید احساس کنن که من این رو حس کردم. اونا باید بدونن که من چی رو کشف کردم. اما آنها این کار را نکردند. کسی چیزی نمیدانست. ماریا به اطراف نگاه کرد. مردمی که سرهایشان را پایین انداخته بودند و قدم می‌زدند. افرادی که برای رسیدن به موقع به کارهایشان می‌دویدند. آنها احتمالاً می‌خواستند به مدرسه، دانشگاه، محل کار و یا روی دوبرنه بروند. ماریا با خودش فکر می‌کرد. میتونم کمی بیشتر صبر کنم. من یه رویایی دارم. اما امروز نیازی به تحقق اون نیست. علاوه بر اون باید مقداری پول به دست بیارم. البته همه از حرفه من بد میگن. اما اساساً همه چیز فروش وقتم بود. مثل بقیه. ماریا نیز همچون سایر مردم در حال فروختن زمان و انجام دادن کارهایی بود که از آن خوشش نمی آمد. همچون سایر مردم مجبور بود افراد غیر قابل تحمل را تحمل کند. همچون سایر مردم تحویل دادن جسم ارزشمند و روح گرانبهایش به خاطر آینده‌ای که هرگز نمی آمد. همچون سایر مردم اظهار این که هنوز به اندازه کافی پول ندارد. همچون سایر مردم تنها اندکی بیشتر تحمل کردن، کمی بیشتر ماندن، چیز بیشتری به دست آوردن و رویاهای متوالی داشتن. او در حال حاضر خیلی شلوغ بود. یک فرصت عالی پیش روی خودش داشت. مشتریان وفاداری که منتظر او بودند و می توانستند بین 350 تا 1000 فرانک در هر جلسه بپردازند و برای نخستین بار در زندگیش به این اندیشه و فکر رسید که با به دست آوردن پول بیشتر می تواند چیزهای بیشتر و ارزشمندتری بخرد. کسی چه می داند؟ ممکن است فقط 1 سال دیگر کار کند. آگاهانه، شفاف و عمدن تصمیم گرفت تا این فرصت را از دست ندهد. ماریا منتظر بود تا چراغ سبز شود. از خیابان عبور کرد و در برابر ساعت گل ایستاد. او به رالف فکر کرد. شبی که نیمه بالایی لباسش را از تنش درآورده بود. دوباره شهوت و میل را در چشمان رالف دید. دستانش را حس کرد که سینه‌های او را واژن و صورتش را لمس کردند و او خیس شد و همانطور که به ستون عظیم آب در دور دست نگاه می کرد، حتی بدون اینکه مجبور باشد هیچ قسمتی از بدنش را لمس کند، همانجا جلوی همه به اورگاسم رسید. نه اینکه کسی متوجه شده باشد، چون همه آنها سرشان خیلی شلوغ بود. نیا تنها همکارش که با هم رابطه‌ای دوستانه داشتند، در لحظه ورود او را نزد خود خواند. با مردی شرقی بر سر میز نشسته بودند و می‌خندیدند. به ماریا گفت: به این مرد نگاه کن، ببین اون از من میخواد که باهاش چیکار کنم. مرد شرقی که به دنبال یک همدست یا شریک جرم میگشت لبخندی زد و سرپوش جعبه سیگار برگ را باز کرد. میلان از فاصله دور صحنه را به دقت زیر نظر داشت که مبادا مواد مخدر از آن جعبه بیرون بیاید. نه، چیز خاصی نبود، هرچند نمیدانست چیست. ماریا گفت: انگار متعلق به قرن گذشته است.
مرد شرقی تایید کرد. مال قرن گذشته است. بیشتر از 100 سال داره و خیلی برام گرون تموم شده. ماریا تعدادی سوپاب، یک دسته چرخ، سیم پیچ‌های الکتریکی، اتصالات فلزی کوچک و تعدادی باتری میدید. انگار وسایل درونی یک دستگاه رادیوی قدیمی بوده که 2 سیم از آن خارج شده بود که در انتهای هر یک عصای کوچک شیشه‌ای به اندازه یک انگشت وجود داشت. به نظر نمی رسید ارزش زیادی داشته باشد. چطوری کار میکنه؟ اما نیا از سؤال ماریا خوشش نیامد. با اینکه به دختر برزیلی اعتماد داشت، ولی از آنجا که میدانست هر انسانی ممکن است در شرایطی خاص تغییر رفتار بدهد، از این سؤال ناراحت شد. تصور میکرد میخواهد مشتری او را از او بگیرد. نیا گفت اون قبلا توضیح داده، این میله بنفش است. و سپس رو به مرد شرقی پیشنهاد کرد که آنجا را ترک کنند، زیرا تصمیم گرفته بود که دعوت آن مرد را بپذیرد. با این حال به نظر می رسید که مرد از اینکه اسباب بازی او چنین علاقه ای را برانگیخته خوشحال به نظر می رسید. آن مرد گفت تا سال 1900 وقتی نخستین باتری ها به بازار اومدن، یکی از پزشکان سنتی به منظور درمان احتمالی بیماری های روانی و هیستری یه سری آزمایشاتی با استفاده از اونا انجام داد. از این باتری ها حتی برای درمان جوش صورت و ایجاد شادابی در پوست و اینا هم استفاده می کردن برای از بین بردن لکه. این 2 انتها رو می بینی؟ اونا رو روی شقیقه می ذاشتن و زمانی که هوا خشک بود میتونستن پوست رو تحریک کنن. در واقع باتری ایجاد الکتریسیته ساکن میکرد و چون توی سوئیس هوا بسیار خشکه، این اتفاق و این الکتریسیته ساکن خیلی عادیه. این امر در سوئیس رایج بود، ولی در برزیل به ندرت اتفاق می افتاد. روزی ماریا هنگامی که در تاکسی را گشود تا سوار شود، صدای عجیبی را شنید. تصور کرد آن اتومبیل مشکلی دارد و اعتراض کرد. راننده تاکسی با حالتی تهاجمی به سوی دخترک آمد و او را فردی احمق خواند. آن صدا از اتومبیل نبود، بلکه هوای خشک موجب ایجاد الکتریسیته ساکن شده بود. ماریا چند بار دیگر به صندلی تاکسی دست زد و چون این پدیده ای را احساس کرد و ترسید. از آن به بعد نیز فلزات را با احتیاط لمس می کرد. عاقبت در فروشگاهی دستبندی فلزی یافت که الکتریسیته جمع شده در بدن را تخلیه می کرد. ماریا به مرد شرقی نگریست و گفت ولی به نظر اغراق‌آمیز میاد و این واقعا خیلی بده. نیا از صحبت‌های ماریا بیشتر و بیشتر عصبانی می‌شد. برای جلوگیری از درگیری‌های بعدی با تنها دوست احتمالی خود، دست خود را دور شانه مرد نگه داشت و به این ترتیب جایی برای شک در مورد اینکه آن مرد به چه کسی تعلق دارد باقی نگذاشت. مرد با خنده گفت بستگی داره کجا بذاری. مرد دسته کوچک را چرخاند و بلافاصله 2 عصای کوچک شیشه‌ای به رنگ بنفش درآمدند. با حرکتی سریع 2 عصا را به بدن 2 زن چسباند. صدای خشکی برخاست. الکتریسیته تولید شده در تولید نکرد، خارش ایجاد کرد. میلان نزد آنها آمد. لطفاً از این وسیله در اینجا استفاده نکن. مرد میله ها را دوباره در جعبه گذاشت و زن فیلیپینی با استفاده از این موقعیت پیشنهاد کرد با هم به هتل بروند. مرد تازه وارد واکنشی مایوس کننده داشت. انگار آن دستگاه را به بیرون رفتن ترجیح میداد. پالتوی خود را پوشید، جعبه را در چمدان چرمی قرار داد و گفت این روزها مشابه چنین دستگاهی و بازم میسازن. کسانی که به دنبال لذت بیشتر میگردن از این استفاده میکنن.
البته دستگاهی که من دارم در مجموعه وسایل پزشکی توی موزه ها و عتیقه فروشی ها پیدا میشه. میلان و ماریا فقط آنجا ایستاده بودند و نمیدانستند چه بگویند. دختر برزیلی از صاحب کلوب پرسید: چنین چیزی رو قبلا دیده بودی؟ به این صورت نه. احتمالا خیلی گرونه. ولی برای اون مرد که توی یه شرکت بزرگ نفتی به عنوان مدیر عامل کار میکنه ارزش زیادی نداره. نمونه‌های دیگری از اونو دیدم. نمونه‌های مدرن. به چه دردی میخوره؟ مرد اونا رو داخل بدنش میگذاره و سپس از زن میخواد که اون دسته رو بچرخونه. داخلش برقه. بعد داخل بدنش الکتریسیته ساکن ایجاد میکنه. هر کس میتونه به تنهایی چنین کاری بکنه؟ هر کاری رو میشه به تنهایی انجام داد، ولی در مورد سکس بهتره که انسان همراه داشته باشه. در غیر این صورت کلوب من تعطیل میشه و تو هم چاره‌ای نداری جز این که توی مغازه سبزی فروشی کار کنی و سبزی بفروشی. راستی مشتری ویژه امشب به سراغت میاد. بنابراین سایر دعوت‌ها رو همه رو رد کن. اوه، همین کار رو میکنم. حتی دعوتونم نمیپذیرم. چون من برای خداحافظی به اینجا اومدم. من میخوام اینجا رو ترک کنم. میخوام برم. به نظر میرسید که میلان واکنشی نشان نداد. انگار ضربه چنان سریع و شدید بود که اصلاً متوجه نشد. به خاطر اون نقاشه؟ نه، به خاطر کوپاکاباناست. برای هر چیزی حد و مرزی وجود داره. محدودیت وجود داره. امروز صبح وقتی داشتم به ساعت گلدار نزدیک دریاچه نگاه می کردم، به ساعت خودم رسیدم. به مرز خودم رسیدم. مرز تو کجاست؟ حدت چیه؟ قیمت یه مزرعه در داخل کشور برزیل. البته میدونم که میتونم پول بیشتری به دست بیارم بعد از اینکه 1 سال دیگه کار بکنم. ولی نتیجهش رو میدونم. من میدونم چه تفاوتی داره. من برای همیشه توی این دام گرفتار خواهم موند. همونطور که شما هستین و مشتریای دیگه، بازرگانا، مهماندارای هوایی، اونایی که استعداد یابن، مدیرای شرکت‌های ضبط و مردای بسیاری که میشناسم و وقتمو به اونا فروختم و دیگه نمیتونم اونو پس بگیرم. اگه فقط 1 روز دیگه بمونم 1 سال دیگر خواهم موند و اگه 1 سال دیگه بمونم دیگه هرگز نمیتونم برم. میلان محتاطانه سر تکان داد. انگار میفهمید که باید موافقت کند. میدانست حق ندارد دختر برزیلی را از تصمیمی که گرفته بود منصرف کند. حرفی نزد، زیرا میترسید تصمیم ماریا به گوش سایر دختران نیز برسد. میلان مرد خوبی بود. حتی تلاشی برای گوش زد کردن اشتباه دخترک نشان نداد. ماریا ضمن سپاسگزاری 1 لیوان شامپاین درخواست کرد. دیگر تحمل نوشیدن کوکتل میوه را نداشت، چون در حال انجام وظیفه نبود. می توانست هر چه دلش می خواهد بنوشد. میلان از ماریا خواست که گاهی به کوپاکابانا زنگ بزند و اگر چیزی می خواهد به او اطلاع بدهد. دخترک می خواست پول مشروب را بپردازد، ولی میلان از او نگرفت و آن را به حساب اجاره خانه گذاشت. از دفتر خاطرات ماریا وقتی به خانه رسید. درست یادم نمی آید چه موقعی بود. در یکی از یکشنبه‌ها تصمیم گرفتم برای شرکت در مراسم مذهبی به کلیسا برم. پس از مدتی انتظار کشیدن در کلیسا متوجه شدم که اشتباه اومدم. اونجا متعلق به پروتستان ها بود. میخواستم بیرون بیام،
ولی چون کشیش موعظه‌خوانی رو شروع کرد فکر کردم درست نیست بلند شم. موندن من در اونجا توفیق اجباری بود، چون چیزهایی شنیدم که با آنها نیاز داشتم. کشیش حرفهایی زد که مفهوم اونها اینطوری بود: ضرب المثلی تقریباً در همه فرهنگ‌های دنیا وجود دارد که میگوید زمانی که چشم نمی‌بیند قلب هم احساس نمی‌کند. ولی من تأکید می‌کنم که این گفته اشتباه است. هر کس هرچه دورتر برود به قلب نزدیکتر خواهد بود. حتی اگر بکوشیم او را به فراموشی بسپاریم. حتی اگر در غربت زندگی کنیم باز هم کوچکترین خاطرات مربوط به اصل و نسب خود را به یاد می آوریم. اگر از کسی که دوست داریم دور باشیم حتی عبور رهگذران نیز ما را به یاد او می اندازد. همه کتاب‌های مقدس مربوط به همه ادیان در غربت و تبعید نوشته شده‌اند. همه آنها در جستجوی خداوند و درک حضور او، در جستجوی ایمانی که توده ها را به تکامل برساند و در جستجوی ارواح سرگردان در کره زمین هستند. آنچه خداوند از ما انتظار دارد نمی‌دانیم. اجدادمان نیز نمی‌دانستند. کتاب‌ها نوشته و تابلوها ترسیم می‌شوند، زیرا ما نمی‌خواهیم ریشه‌های خود را به فراموشی بسپاریم. با پایان یافتن مراسم به نزد این کشیش رفتم و ازش تشکر کردم. بهش گفتم که در سرزمین غریبم و از او تشکر کردم که به من یادآوری کرد اون چی رو که چشم نمیبینه دل غمگین میشه و دلم اونقدر غمگینه که امروز میخوام برم. ماریا 2 چمدان را برداشت و روی تخت خواب گذاشت. چمدانها همیشه آنجا منتظر روزی بودند که همه چیز به پایان برسد. ماریا قصد داشت آنها را پر از هدایا، لباسهای نو، عکسهایی که در برف گرفته بود، یادبودهای دوران خوشی که در امن‌ترین کشور دنیا داشت کند. ولی با اینکه لباس نو در اختیار داشت و تعدادی هم عکس گرفته بود، انگار کافی نبود. با رویای به دست آوردن پول فراوان، رویای آموختن راه و رسم زندگی، رویای خریدن خانه و مزرعه برای پدر و مادرش، رویای یافتن شوهری مناسب، رویای آوردن پدر و مادرش برای بازدید از محلی که در آن زندگی می کرد و رویاهای دیگر به سوئیس آمده بود. هرچند به تعدادی از آن رویاها دست نیافت، ولی راضی و خوشحال بود. تنها 4 رویداد را تجربه کرده بود: رقاصه بودن در یک کاباره، یاد گرفتن زبان فرانسوی، کار کردن به عنوان فاحشه و عاشق مردی سرگردان شدن. چند نفر دیگر چنین رویدادهایی را در 1 سال می توانستند تجربه کنند. خوشبخت بود، هرچند غم داشت. نام غم فاحشه‌گری نبود، سوئیس نبود، پول نبود، رالف هارت نامیده می شد. هرچند نمیخواست اعتراف کند، ولی در قلبش آرزو داشت با یکدیگر ازدواج کنند. مردی که اکنون در کلیسا منتظر او بود و آماده بود که او را برای دیدن دوستانش، نقاشی‌هایش و دنیایش ببیند. اندیشید بهتر است به قول خود وفا نکند، به محل ملاقات نرود و در هتلی نزدیک فرودگاه اتاقی برای خود بگیرد. پرواز صبح روز بعد انجام می گرفت. از این به بعد هر دقیقه‌ای که در کنار رالف سپری می شود 1 سال رنج در آینده خواهد بود برای هر آنچه که می توانست به او بگوید و نگفت، به خاطر خاطرات دستانش، صدایش، حمایت‌های عاشقانه‌اش و داستان‌هایش. دوباره چمدان را باز کرد. واگن کوچکی را که رالف هارت در خانه‌اش به او داده بود بیرون آورد. لحظاتی با آن خیره نگریست و بعد آن را در سطل زباله انداخت. واگن قطار لایق رفتن به برزیل نبود و برای کودکی که همیشه آن را می‌خواست بیفایده و ناعادلانه بود.
نه، نمیخواست به کلیسا برود. ممکن بود رالپارت حرفی بزند و ماریا مجبور شود اظهار کند که من میرم. آنگاه ممکن بود رالف از او بخواهد که بماند و برای این کار هر قولی بدهد، حتی اظهار عشق کند، درست مانند لحظاتی که با هم در خانه تنها بودند. البته آنها آموخته بودند که باید آزاد باشند و در آزادی کامل با هم زندگی کنند. مردان همیشه از این میترسند که روزی زنی به آنها بگوید به تو وابسته شدم و بهت نیاز دارم. و ماریا میخواست تصویر رالف هارت را که کاملا عاشق و مال او بود و آماده انجام هر کاری برای او بود را با خود از بین ببرد. هنوز برای تصمیم گیری فرصت داشت. میخواست تصمیم بگیرد که به محل ملاقات برود یا نه. ولی کارهای مهمتری داشت. به وسایلی که از چمدان بیرون آورده بود نگریست. نمیدانست با آنها چه باید بکند. بهتر است زمانی که صاحب خانه به آنجا می آید وسایل برقی، تابلوهای نقاشی، حوله‌ها، لباس خواب و سایر وسایل را در اتاق ببیند. نمی توانست آنها را با خود به برزیل ببرد، حتی اگر پدر و مادرش بیشتر از همه گدایان سوئیسی به آن وسایل نیاز داشته باشند، زیرا آنها یادآور دوران سرگشتگی و سختی او بودند. از خانه خارج شد، به بانک رفت و تقاضا کرد همه پولهایش را بپردازند. رئیس بانک که از مشتریان او بود و قبلا با او به رخت خواب رفته بود مخالفت کرد و گفت اگر پولهایش در بانک بماند بهتر است، زیرا بابت آنها سود میگیرد و میتواند سود پولهایش را در برزیل بگیرد. او گفت که اگر دزد به سراغش بیاید زحمت 1 سالش برباد خواهد رفت. ماریا لحظه‌ای دچار تردید شد، ولی بلافاصله به یاد آورد که پولها را برای گرفتن سود جمع نکرده، بلکه می‌خواهد آنها را تبدیل به خانه، مزرعه، دام و سایر کالاهای ضروری کند. بنابراین همه پول خود را گرفت و در کیف کوچکی که برای همین کار خریده بود گذاشت و آن را زیر لباس به کمرش بست. به آژانس مسافرتی رفت و دعا کرد که شجاعت تصمیم خود را داشته باشد. وقتی که گفت می‌خواهد یک پرواز متفاوت داشته باشد، به او اطلاع دادند که هواپیما در پاریس توقف کوتاهی به منظور انتقال مسافران به هواپیمایی دیگر خواهد داشت. برای ماریا مهم نبود. تنها می‌خواست هرچه زودتر پیش از اندیشیدن به رویدادهای احتمالی و جدید از آنجا دور شود. او به سمت یکی از پلها رفت. یک بستنی خرید. هوا دوباره سرد شده بود. از بالا به ژنو نگاه کرد و آن شهر را متفاوت یافت. انگار تازه به آنجا وارد شده بود و می‌خواست به دیدن موزه ها، آثار تاریخی، میخانه ها و رستوران های زیبا برود. جالب است. هر کس به شهری تازه وارد می شود و می خواهد در آن اقامت کند. شناسایی شهر را برای روزهای آینده می گذارد و معمولاً هرگز موفق به شناختن آنجا نمی شود. ماریا به میزان خوشحالی خود اندیشید. می خواست به سرزمین مادری خود بازگردد، ولی انگار خوشحال نبود. به اندوه و غصه‌اش اندیشید. فکر می کرد که غمگین می شود. می خواست سرزمینی را که جز خوبی چیزی برای او نداشت را ترک کند، ولی انگار اندوهگین نبود. تنها چند قطره اشک ریخت، آن هم به خاطر ترس بود. ترس از خودش، از دختر باهوشی که همه چیز را برای کسب موفقیت و رسیدن به پیروزی در اختیار داشت. از دختری که همیشه به اشتباه تصمیم گیری می کرد، ولی این بار قصد داشت واقعاً تصمیم درستی بگیرد. ماریا وقتی به کلیسا رسید خلوت و خالی بود. شیشه های رنگی و درخشان از نور خارج را در سکوت تماشا کرد. باران و طوفان شب پیش نور آن روز را درخشان تر کرده بود.
در مقابل یک محراب ایستاد. روبرویش یک صلیب خالی قرار داشت. او نه با ابزار شکنجه یا بدن خون‌آلود مردی در حال مرگ، بلکه با نمادی از رستاخیز روبرو شد که در آن ابزار شکنجه تمام معنی، وحشت و اهمیت خود را از دست داده بود. او شلاق را در آن شب طوفانی در هتل به یاد آورد. شکنجه. اوه خدایا، به چی فکر میکنم؟ چی دارم میگم؟ ماریا خوشحال بود. هیچ تصویری از قدیسان در حال رنج کشیدن در دیوارها دیده نمیشد. آنجا مکانی بود که مردم برای پرستش چیزی که توان درک کردن آن را نداشتند گرد می آمدند. در برابر تمثال مسیح که هنوز به او اعتقاد داشت ایستاد. زمان زیادی می گذشت که به مسیح نیندیشیده بود. زانو زد و به خداوند، مریم مقدس، عیسی مسیح و سایر قدیسان قول داد هر اتفاقی بیفتد تصمیم خود را تغییر ندهد و هر چه پیش آید برود. آن قول را به این دلیل داد که تله‌های عشق را به خوبی می شناخت و می دانست که چگونه می توانند اراده یک زن را دچار دگرگونی کنند. کمی بعد احساس کرد دستی به شانه‌اش برخورد کرد و او سرش را خم کرد به طوری که صورتش روی دست قرار بگیرد. حالت خوبه؟ ماریا با صدایی بدون هیچ ردی از اضطراب گفت: من خوبم، خیلی خوب. بیا بریم یه قهوه بخوریم. آنها دست در دست هم کلیسا را ترک کردند. گویی دو عاشق پس از مدتها دوباره ملاقات می کنند. آنها در ملأ عام همدیگر را بوسیدند و چند نفر به آنها نگاه‌های مفتضحانه انداختند. اما هر دو به دلیل ناآرامی و احساسات برانگیخته شده در خیابان لبخند زدند. عده‌ای این رفتار را نوعی افتضاح به حساب می آوردند، ولی آن دو نفر به خوبی می دانستند این برداشت به دلیل عدم توانایی حاضران در انجام چنین کار زیبایی است. آنها به کافه‌ای برای نوشیدن قهوه وارد شدند. مثل سایر کافه ها بود، ولی انگار آن بعد از ظهر شباهتی به روزهای دیگر نداشت، زیرا دو نفر در آنجا حضور داشتند که عاشق یکدیگر بودند. آنها در مورد ژنو صحبت کردند. سختی‌های زبان فرانسوی، شیشه‌های رنگی کلیسا و زیان‌های سیگار. هرچند هر دو می‌کوشیدند و کوششی برای ترک آن عادت انجام نمی‌دادند. ماریا می‌خواست پول قهوه را بپردازد و رالف ممانعتی نکرد. به نمایشگاه رفتند و ماریا با دنیای دیگری آشنا شد. دنیای هنرمندان. دنیای ثروتمندانی که بیشتر از میزان واقعی ثروتمند می نمودند. دنیای میلیونرهایی که فقیر جلوه می کردند. دنیای مردمی که درباره موضوعاتی حرف می زدند که ماریا تا آن لحظه چیزی از آنها نمی دانست. دخترک مورد توجه حاضران قرار گرفت. طریقه فرانسوی حرف زدن او را ستودند. از برزیل، کارناوال، فوتبال و موسیقی آمریکای جنوبی پرسیدند. همه مؤدب، مهربان، خوشبرخورد و جذاب بودند. رالف پس از خروج از نمایشگاه به ماریا گفت که برای دیدارش همان شب به کوپاکابانا می آید. دخترک او را از این کار منصرف کرد و اطلاع داد چون وقتش آزاد است او را به صرف شام دعوت خواهد کرد. رالف قبول کرد. پیش از خداحافظی توافق کردند که یکدیگر را در خانه نقاش ملاقات کنند و به منظور صرف شام به رستورانی در میدان کلویی بروند. بارها سوار بر تاکسی از کنار آن گذشته بودند،
ولی ماریا هرگز برای شناختن آن محل کنجکاوی نشان نداده بود. ماریا به یاد مسئول کتابخانه افتاد. به منظور ودا با او تصمیم گرفت به کتابخانه برود. لحظاتی که در نظرش بی نهایت و ابدی می آمد. در ترافیک خیابان معطل شد. دلیل ترافیک تظاهرات دوباره کردها بود. سرانجام راه باز شد و ماریا مالکیت زمان خود را به دست آورد، هرچند اهمیتی برایش نداشت. وقتی به کتابخانه رسید که زمان بستن آن فرا رسیده بود، خانم مسئول کتابخانه به محض ورود ماریا گفت: خوشحالم که تو رو میبینم. هرگز دوستی مثل تو قابل اعتماد و صمیمی نداشتم. راستی آن زن دوستی نداشت؟ آیا او پس از گذراندن تمام زندگی خود در یک مکان و ملاقات با افراد مختلف در محل کارش واقعاً کسی را نداشت که بتواند با او صحبت کند؟ شاید به کسی اعتماد نمی کرد. زن ادامه داد: در مورد بحثی که اون روز با تو داشتم و اون چیزی که درباره کلیتوریس خونده بودم خیلی فکر کردم. علیرغم روابط خوبی که با شوهرم داشتم، ولی هرگز از مرز لذت بردن نگذشتم. آیا او هرگز به چیز دیگری فکر نمی کرد؟ باید بهت بگم فقط اینه که اگرچه من قبلا از سکس با شوهر خودم لذت می بردم، اما همیشه رسیدن به ارگاسم در حین سکس برای من بسیار دشوار بود. به نظر تو این طبیعیه ماریا؟ تو فکر میکنی تظاهرات کردا در طول روز عادی باشه؟ فکر میکنی فرار همسرای شاهزاده ها از حرم سرا عادیه؟ ماریا تو فکر میکنی اگه مردم به جای عشق رویای ثروتمند شدن رو در سر داشته باشند عادیه؟ اینکه آدما وقت و زمان خودشون رو میفروشند اما هرگز نمیتونن اونو دوباره بخرند عادیه؟ با این حال همه این چیزا اتفاق میفته. بنابراین واقعا مهم نیستش که من چه چیزی رو باور دارم یا ندارم. همه اینا طبیعیه. هر چیزی که برخلاف طبیعت باشه، برخلاف صمیمی‌ترین خواسته های ما، در نظر ما عادیه. هرچند انسان برخلاف فرمانهای الهی همیشه دنبال جهنم میره و بدترین روش رو برای ادامه زندگیش انتخاب میکنه، ولی بعد از مدتی براش عادی میشه. ماریا نگاهی به زنی که روبرویش ایستاده بود انداخت و برای اولین بار پرسید که نامش چیست. او فقط نام خانوادگیش را میدانست، نه اسم کوچکش را. نام آن زن هایدی بود. او 30 سال ازدواج کرده بود و هرگز و هرگز در آن مدت از خود نپرسیده بود که آیا نرسیدن به ارگاسم در حین سکس با شوهرش طبیعی است یا نه. میدونی ماریا، نمیدونم که آیا لازم بود اون کتاب‌ها رو بخونم یا نه. شاید زندگی کردن در غفلت و نادانی خیلی راحت‌تر به نظر برسه. داشتن شوهری وفادار، خانه‌ای مشرف به دریاچه، 3 فرزند و یک کار دولتی میتونه آرزوی هر زنی باشه. از وقتی که تو رو دیدم و اون کتاب‌ها رو که بعدش خوندم، زندگی من دگرگون شده و نگرانم کرده. آیا واقعیت باید همینطوری باشه؟ به جرئت میتونم بگم بله. ماریا که در مقابل آن زنی که او را نصیحت میکرد ایستاده بود، لحظه‌ای با خودش فکر کرد و احساس کرد که آن زن بسیار عاقل است. ماریا، جزئیات رو میخوای بدونی؟
ماریا با تکان دادن سر پاسخ مثبت داد. ماریا، واضحه که تو خیلی جوان هستی و نمیتونی این چیزها رو بفهمی. اما دقیقاً به همین دلیله که میخوام کمی از زندگیم رو با تو به اشتراک بگذارم تا اشتباهات من رو مرتکب نشی. من بعد از خوندن این کتابا تازه متوجه شدم که چرا شوهرم هرگز متوجه کلیتوریس من نشد. اون تصور میکرد که اورگاسم در واژن اتفاق میفته و برای من واقعا دشوار بود که وانمود کنم چیزی رو که اون تصور میکنه من احساس میکنم. البته من لذت رو تجربه کردم، اما یه لذت متفاوت. فقط زمانی که استحقاق در قسمت بالایی بود. میدونی که منظورم چیه؟ آره میدونم. و حالا میدونم چرا اونجاست. بعد آن زن به کتابی روی میزش اشاره کرد که ماریا نامش را نمیدید. میدونی پایانه های عصبی زیادی وجود دارن که کلیتوریس و نقطه جی رو به هم متصل میکنند و برای اورگاسم بسیار مهمن. اما مردا فکر میکنن که وقتی دخول انجام بشه همه کار انجام شده. ماریا، تو میدونی نقطه جی چیه؟ ماریا در حالی که نقش دختر بیگناه را بازی میکرد گفت بله، روز قبل در موردش صحبت کردیم. وقتی وارد میشی طبقه اول، پنجره پشتی. درسته. و چشمان کتابدار روشن شد. خودت حساب کن ماریا، چند نفر از دوستای مردت درباره اون شنیدن؟ به جرئت میتونم بگم هیچ کدومشون. اما همونطور که یه ایتالیایی کلیتوریس رو کشف کرد، نقطه جی یک کشف قرن 20میه. به زودی تو همه تیترها قرار میگیره و دیگه هیچ کس نمیتونه اونو نادیده بگیره. آیا میدونی در چه دوران انقلابی زندگی میکنیم؟ ماریا نگاهی به ساعتش انداخت و هایدی متوجه شد که باید سریع حرف بزند تا به این زن جوان زیبا بیاموزد که همه زنان حق دارند شاد و خوشبخت باشند تا نسل بعدی از همه این چیزهای خارق العاده و اکتشافات علمی بهره‌مند شوند. او ادامه داد: دکتر فروید چیزی در این مورد نمیدانست و موافق نبود باهاش، چون اون یه زن نبود و از آنجایی که اون ارگاسم خودش رو از طریق آلت تناسلی خودش تجربه کرده بود، احساس میکرد که زنها هم باید لذت رو توی واژن خودشون تجربه کنند. ما باید به اصول اولیه‌مون برگردیم، به چیزی که همیشه ازش لذت میبریم: کلیتوریس و نقطه جی. تعداد بسیار کمی از زنها از یک رابطه جنسی و سکس رضایت بخش لذت میبرند. بنابراین اگه در به دست آوردن لذتی که سزاوارش هستی مشکل داری، بذار یه چیزی رو بهت پیشنهاد بکنم. وضعیتت رو باید تغییر بدی. معشوقت باید دراز بکشه و تو روی اون بمونی. کلیتوریست با شدت بیشتر به بدن اون ضربه میزنه و تو نه اون. اینطوری محرک مورد نیاز خودت رو پیدا میکنی، یا بهتره بگم تحریکی که شایسته اون هستی. ماریا با وجود اینکه وانمود میکرد به گفته های زن اهمیت نمیدهد و یا لااقل آنها را نمیفهمد، به خوبی متوجه شد که در این مورد تنها نیست. او مشکل جنسی نداشت. همه چیز فقط مربوط به آناتومی بود. او احساس میکرد که میخواهد کتابدار را ببوسد. گویی وزنه‌ای عظیم از روی قلبش برداشته شده است. چقدر خوب بود که وقتی که هنوز جوان است این را کشف کرده بود. چه روز شگفت‌انگیزی داشت. هایدی لبخندی شیطنت آمیز زد. ماریا، مردا اکثرا نمیدونن که ما هم حالتی شبیه اونها داریم. ما هم نعوز داریم. کلیتوریس راست میشه.
احتمالاً منظور او از آنها همان مردها بودند. از آنجایی که این یک گفتگوی صمیمی بود، ماریا به خود جرأت داد و پرسید: تا به حال خارج از محیط خانواده و ازدواج تجربه سکس داشتی؟ مسئول کتابخانه دچار شگفتی شد. چهره‌اش به سرخی گرایید و شعله‌ای مقدس از چشمانش به بیرون جهید. خشمگین شده بود. شاید هم خجالت می‌کشید. مدتی با خود به کشمکش پرداخت. می‌توانست موضوع گفتگو را عوض کند. همین کار را هم کرد. برگردیم به بحث خودمون. به نعوذ، به کلیتوریس. آیا میدونستی که اون سفت میشه؟ بله، من اینو از کودکی میدونستم. هایدی ناامید به نظر میرسید. شاید او هرگز متوجه نشده بود. با این وجود او تصمیم گرفت که ادامه بدهد. به هر حال اگه انگشت خودتون رو دور اون بمالید بدون دست زدن به نوک واقعیش، میتونید لذت بیشتر و شدیدتری رو تجربه کنید. پس توجه داشته باشید، مردایی که میخوان به بدن یک زن احترام بگذارن بلافاصله نوک اونو لمس میکنن بدون اینکه بدونن این گاهی وقتا میتونه بسیار دردناک باشه. موافق نیستی؟ بنابراین پس از اولین یا دومین برخورد خودشون باید کنترل وضعیت رو به دست بگیری. باید در بالا قرار بگیری. تصمیم بگیری که چطوری و چه زمانی باید فشار وارد بشه و ریتم رو به دلخواه خودت کم و زیاد کنی. با توجه به کتابی که دارم میخونم، یک گفتگوی صریح در مورد اون نیز ممکنه که یه ایده خوبی باشه. ماریا با صراحت پرسید: آیا تا به حال با شوهرت گفتگوی صمیمانه و صریحی داشتی؟ باز هم هایدی از پاسخ دادن به این سوال تفره رفت و فقط گوش زد کرد که در زمان او اوضاع فرق می کرد. حالا او بیشتر علاقه‌مند بود که تجربیات فکری خود را به اشتراک بگذارد. میخوام بگم ماریا، سعی کن کلیتوریس خودت رو مانند عقربه‌های ساعت در نظر بگیری و از شوهرت بخوای که بین 11 و 1 اون رو جلو و عقب ببره. متوجه هستی چی میگم؟ بله، او میدانست که آن زن درباره چه چیزی صحبت میکند و کاملا موافق نبود. اگرچه کتاب دور از واقعیت نبود، با این حال به محض ذکر کلمه ساعت، ماریا به ساعتش نگاه کرد و توضیح داد که واقعاً برای خداحافظی آمده است. به نظر می رسید زن صدای او را نمی شنود. آیا می خوای این کتاب در مورد کلیتوریس رو قرض بگیری؟ نه، ممنون. در حال حاضر چیزهای دیگه‌ای برای فکر کردن دارم. و تو نمیخوای چیز دیگه‌ای قرض بگیری؟ نه، من به کشور خودم برمیگردم. اما اومدم که از تو که همیشه رفتاری صمیمانه و محترمانه با من داشتی و منو درک کردی سپاسگزاری و خداحافظی کنم. شاید بعداً دوباره همدیگر رو ببینیم. آنها دست یکدیگر را فشردند و با آرزوی خوشبختی از هم خداحافظی کردند. هایدی منتظر ماند تا دختر رفت و سپس روی میز کوبید. چرا در حالی که دخترک به خود جرأت داده و در مورد چیزهای خاصی از او سوال کرده بود، پاسخ مناسب را نداد؟ حالا که در حال کشف دنیای جدیدی بود که در آن زنان بالاخره تصدیق می کردند که رسیدن به ارگاسم واژینال چقدر دشوار است. از آنجایی که آن دختر شجاعت این را داشت که بپرسد آیا تا به حال به شوهرش خیانت کرده است یا نه، جواب نداده بود. به خود دلداری داد. مهم نیست. سکس تنها موضوع مهم دنیا نیست.
نه، این مهمترین چیز در جهان نبود، اما همچنان مهم بود. زن به اطرافش نگاه کرد. بخش عظیمی از کتاب‌های موجود در قفسه کتابخانه در مورد قصه عشق بود. داستانی تکراری. کسی عاشق می شود، می یابد، از دست می دهد و دوباره می یابد. ارتباط روحی برقرار می شود. مکانهای دوردست، ماجراهای غریب، رنج، نگرانی. ولی هرگز کسی در مورد شناختن بدن یک زن حرفی نمی زند. چرا در این مورد چیزی در کتابها یافت نمی شود؟ شاید کسی علاقه‌مند به این موضوع نباشد. مردان به دنبال اکتشافات جدید نیستند. از زمان انسان غارنشین و شکارچی غریزه تولید مثل هیچ تغییری نکرده است و آنها از غریزه تولید مثلی نژاد بشر اطاعت می‌کردند. در مورد زنان چطور؟ پس زنان چه باید بکنند؟ در تجربه شخصی او، میل به ارگاسم خوب با شریک زندگی تنها در چند سال اول ادامه داشت. سپس دفعات ارگاسم کاهش می‌یابد، اما هیچ کس در مورد آن صحبت نکرده، زیرا هر زنی فکر می‌کرد که این تنها مشکل اوست. بنابراین آنها دروغ گفتند و وانمود کردند که میل شوهرشان به عشق ورزی در هر شب ظالمانه است و با دروغ گفتن زنان دیگر را نیز نگران کردند. آنها افکار خود را به چیزهای دیگری معطوف کردند: فرزندان، آشپزی، ساعت کار، نظافت خانه، پولهایی که باید خرج کنند، اغماض در برابر گریزهای مداوم شوهر، سفر در تعطیلات. این آخری را بیشتر به خاطر فرزندانشان انجام می‌دهند، نه خودشان. و خلاصه همه چیز غیر از سکس. کاش با دختر برزیلی واضح و روشن حرف می‌زد. به نظر دختری معصوم می‌رسید. از نظر سنی دختر او به حساب می آمد و هنوز نمی توانست دنیا را به خوبی درک کند. مهاجری دور از وطن، همه توان خود را برای انجام دادن کاری خسته کننده و خالی از لطف می گذاشت. منتظر مردی بود تا با او ازدواج کند و بتواند با او چند ارگاسم جعلی تجربه کند، امنیت پیدا کند و این نژاد مرموز انسانی را باز تولید کند و سپس همه چیزهایی مانند ارگاسم را فراموش کند. کلیتوریس یا نقطه جی را که البته در قرن 20 کشف شده بود. میخواست همسری خوب، مادری مهربان و زنی خانه‌دار باشد، ولی در خفا به مردی بیندیشد که در خیابان نگاهی هوسبار به او انداخته بود و با یاد او خودارضایی کند. حفظ ظاهر. راستی چرا مردم به ظواهر دنیا تا این اندازه اهمیت می‌دهند؟ شاید به همین دلیل هم به سؤال دخترک در مورد رابطه خارج از ازدواج پاسخ نداده بود. با خودش فکر کرد که این چیزها را با خود به گور میبرد. شوهرش تنها مرد زندگی او بود. اگرچه سکس اکنون به گذشته‌ای دور تبدیل شده بود. او یک همراه عالی، صادق، سخاوتمند و خوشخلق بود و برای تربیت خانواده و راضی نگه داشتن همه کسانی که با او کار می‌کردند تلاش کرده بود. او مرد ایدئالی بود که همه زنان رویای آن را می‌بینند و دقیقاً به همین دلیل است که وقتی فکر می‌کرد یک روز آرزویش را داشته و با مرد دیگری بوده است، احساس بدی می‌کند. با این حال به یاد آورد که آنها چگونه همدیگر را ملاقات کرده بودند. هایدی از شهر کوچک و کوهستانی به نام داس باز می‌گشت. بهمن بزرگی عبور قطار را چند ساعت متوقف کرد. از ایستگاه به خانه تلفن کرد تا آنها را از نگرانی بیرون بیاورد. چند مجله خرید و خود را برای انتظاری طولانی آماده ساخت. مردی در کنارش با یک کوله پشتی و یک کیسه خواب نشسته بود. موی خاکستری و پوست سوخته از نور تند خورشید داشت. به نظر می رسید تنها کسی است که هیچ نگرانی در مورد تأخیر قطار ندارد. لبخند می زد، به اطراف می نگریست و به دنبال کسی می گشت که بتواند با او حرف بزند.
هایدی یکی از مجله ها را باز کرد، ولی سرنوشت مرموز چیز دیگری رقم زده بود. نگاهش به نگاه مرد گره خورد و نتوانست به سرعت چشم از او بردارد. مرد به طرف هایدی آمد. پیش از آن که زن تصمیم بگیرد با لحنی مؤدبانه عذرخواهی کند و اطلاع بدهد که در حال خواندن مطلبی مهم است، مرد شروع به حرف زدن کرد و گفت نویسنده است. از همایشی در شهر باز می گردد و تأخیر قطار موجب می شود به هواپیما برای بازگشت به کشورش نرسد. از هایدی خواست پس از رسیدن به ژنو او را در یافتن هتلی مناسب یاری دهد. هایدی به مرد می نگریست و می اندیشید که چگونه یک فرد می تواند تا آن اندازه خوش اخلاق باشد و علیرغم از دست دادن هواپیما و اجبار به منتظر ماندن در ایستگاه نامناسب قطار تسلط بر نفس را از دست ندهد و خشمگین نشود. مرد طوری با او صحبت کرد که گویی دوستان قدیمی هستند. از سفرهایش صحبت کرد، از راز خلقت ادبیات گفت، در مورد وحشت و ترس و زنانی که در طول زندگی با آنها آشنا شده بود توضیح داد. واکنش هایدی در برابر حرفهای او تنها تکان دادن سر به نشانه تصدیق یا عدم تصدیق بود. مرد گاهی به دلیل زیاد حرف زدن پوزش می‌خواست و هایدی را ترغیب می‌کرد درباره خودش حرف بزند. ولی زن چیزی برای گفتن نداشت. تنها چیزی که می‌توانست بگوید این بود: اوه، من فقط یک آدم معمولی هستم. چیز خیلی خاصی نیست. هایدی ناگهان متوجه شد که دلش می‌خواهد قطار هرگز حرکت نکند. گفتگو به نقطه حساس رسیده بود و زن چیزهای تازه‌ای کشف می‌کرد که در مورد آنها تنها در کتاب‌های تخیلی خوانده بود. چون می‌دانست مرد را دیگر هرگز نخواهد دید، به خود جرأت داد و بحث‌های مورد علاقه خود را پیش کشید. دوران سختی در زندگی زناشویی داشت و شوهرش همیشه از او می‌خواست در خانه باشد. هایدی می‌خواست بداند چگونه می‌تواند شوهرش را خوشحال کند. مرد توضیحات جالبی به او داد. داستانی را برای او تعریف کرد، اما به نظر نمی‌رسید که در مورد شوهرش صحبت کند. چون هنگامی که مجبور می‌شد در مورد شوهر هایدی حرف بزند، چهره‌ای شاد نداشت. او گفت: تو زن بسیار جالبی هستی. مرد چیزی گفت که او سالها بود که از کسی نشنیده بود. نمیدانست چه واکنشی باید نشان بدهد. مرد خجالت هایدی را دید و بلافاصله شروع به صحبت در مورد بیابانها، کوهها، شهرهای گم شده، زنان با چهره‌های محجبه، با میانتنه برهنه، در مورد جنگجویان، دزدان دریایی و مردان خردمند کرد. قطار رسید. آنها سوار قطار شدند. کنار یکدیگر نشستند. هایدی دیگر زنی ازدواج کرده، دارای 3 فرزند و خانه‌ای مشرف به دریاچه نبود. او ماجراجویی تازه وارد به ژنو بود. او به کوه‌ها و رودخانه نگاه کرد و از نشستن در کنار مردی که می‌خواست با او به رخت خواب برود، چون تمام فکر مردها به این موضوع است و تمام تلاشش را می‌کرد تا هایدی را تحت تأثیر قرار دهد، نشسته بود. خوشحال بود. هایدی متعجب بود که چند مرد دیگر هم همین احساس را داشتند و او هرگز کوچکترین توجهی به آنها نکرده بود. با این حال آن روز صبح جهان تغییر کرده بود و او ناگهان نوجوانی 38 ساله بود که از تلاش این مرد برای اغوای او متعجب شده بود. بهترین حس دنیا بود. در پاییز نابهنگام زندگیش، زمانی که فکر می‌کرد هر چیزی را که ممکن است بخواهد دارد، این مرد در ایستگاه قطار ظاهر شد و بدون اینکه اولاً اجازه بگیرد، مستقیما وارد زندگی او شد.
آنها در ژنو پیاده شدند و هایدی هتلی را به مرد نشان داد. مرد از او خواست تا به همراهش به اتاق برود تا ببینند آیا همه چیز مرتب است یا خیر. هایدی می‌دانست چه انتظاری دارد، اما با این حال پیشنهاد او را پذیرفت. در را بستند، همدیگر را بوسیدند. مرد لباسهای هایدی را درید و خدایا، او همه چیز را در مورد بدن زن می‌دانست. همه رنج‌ها و ناامیدی‌های بیشتر زنها را می‌دانست. آنها تمام بعد از ظهر را عشق ورزی کردند و فقط وقتی غروب شد جذابیت از بین رفت و هایدی کلماتی را گفت که ترجیح میداد نمی گفت. من باید به خونه برم. شوهرم منتظر منه. مرد سیگاری روشن کرد و چند لحظه در سکوت دراز کشیدند و هیچ کدام از همدیگر خداحافظی نکردند. هایدی از جایش بلند شد و بدون اینکه به پشت سر نگاه کند رفت. می‌دانست که هر کدام از آنها هر چه بگویند در آن لحظه هیچ کلمه یا عبارتی برایشان معنایی ندارد. او دیگر هرگز آن مرد را نخواهد دید، اما برای چند ساعت در پاییز ناامیدیش دیگر همسری وفادار، خانه‌دار، مادری مهربان، کارمند نمونه دولتی و دوست همیشگی نیست و به یک زن تبدیل شده بود. شوهرش برای چند روز مدام می گفت که او متفاوت به نظر می رسد، یا خوشحالتر یا غمگینتر. او نمی تواند کاملا آن را تایید کند. 1 هفته بعد همه چیز به حالت عادی برگشت. هایدی فکر می کرد چه شرم‌آور است که به آن زن جوان چیزی درباره این نگفتم. نه اینکه او بتواند آن را درک کند، چون آن دختر هنوز در دنیایی زندگی می کند که در آن مردم وفادار هستند و عهد و پیمان عشق برای همیشه باقی می ماند. از دفتر خاطرات ماریا. نمیدونم وقتی اون شب رالف در رو باز کرد و منو دید که اونجا ایستادم و 2 چمدان دستمو دید باید چه فکری می کرد. بلافاصله اونو از نگرانی بیرون آوردم و گفتم نگران نباش، من به اینجا نقل مکان نمی کنم. بریم شام؟ هیچی نگفت. بدون اینکه حرفی بزنه و توضیحی بخواد کمک کرد تا چمدونا رو به اتاق ببرم. بعد بدون اینکه بگه که چه خبره یا چقدر دوست دارم ببینمت، به سادگی دستاش رو دور من قرار داد و شروع کرد به بوسیدن من و دست زدن به بدن، سینه ها و فاق من، و طوری که انگار مدتها منتظر این لحظه بود و الان می ترسید که اون لحظه هیچ وقت فرا نرسه. کاپشن و لباسم رو در آورد و من رو برهنه رها کرد و اونجا توی سالن بدون هیچ تشریفات و آماده سازی، بدون حتی وقت برای گفتن که چی خوبه یا بد، با باد سردی که از زیر در می اومد تو، ما برای اولین بار عشق بازی کردیم. پیش خودم فکر کردم شاید باید بهش بگم که دست از این کار بکشه تا جای راحت تری پیدا بکنیم، تا بتونیم زمانی و برای کشف دنیای بیشمار احساسات خودمون داشته باشیم. اما در عین حال اونو توی خودم میخواستم، چون اون مردی بود که هرگز تصاحبش نکرده بودم و مثل اونو هرگز نخواهم داشت. به همین دلیله که میتونم اونو با تمام انرژیم دوست داشته باشم و حداقل برای 1 شب چیزی رو داشته باشم که قبلاً هیچ وقت نداشتم و احتمالاً هرگز دوباره نخواهم داشت. قبل از اینکه برانگیخته و آماده بشم، منو روی زمین گذاشت و دخول رو انجام داد. اما اون دردش منو آزار نمیداد. برعکس، من اون درد رو دوست داشتم.
چون رالف آشکارا فهمیده بود که من مثل اونم، من خودشم و نیازی به اجازه نداره. من اونجا نبودم تا چیزی رو بهش یاد بدم یا ثابت کنم که نسبت به زنهای دیگه حساستر یا پرشورترم. من اونجا بودم تا بگم بله، خوش اومدی. من هم منتظر این بودم. از بی‌اعتنایی کامل اون به قوانینی که بین خودمون ایجاد کرده بودیم خوشحالم و حالا رالف خواستار این بود که ما باید از غرایز خودمون تبعیت کنیم، از غرایز زن و مرد. ما در متعارفترین و آشناترین حالت قرار داشتیم. من زیر رالف با پاهای باز شده و اون بالای سر من در حال حرکت به داخل و خارج. در حالی که من بهش نگاه می کردم بدون تمایل به تظاهر یا ناله کردن یا انجام کاری. فقط می خواستم چشمام رو باز نگه دارم تا بتونم هر ثانیه رو به یاد بیارم. تغییر چهرش رو تماشا کنم. دستاش موهام رو میگیره. با دهانش منو گاز میگیره، میبوسه. بدون مقدمه، بدون نوازش، بدون آمادگی، بدون پیچیدگی. فقط اون تو درون منه و من در روح اون هستم. رالف توی من عقب جلو می کرد. ریتم را تند می کرد و آهسته. گاهی می ایستاد تا به من هم نگاه بکنه. اما نپرسید که آیا از این کار لذت می برم یا نه. چون می دونست که این تنها راهیه که روح ما در اون لحظه می تونه ارتباط برقرار کنه. ریتم زیاد شد و می دونستم که 11 دقیقه داره تموم میشه و می خواستم تا ابد تو این حالت باقی بمونم. چون خیلی خوب بود. وای خدای من، اوه چقدر خوب بود. تسخیر شدن و تسخیر نشدن، تملک شدن و تملک نشدن. ما همش چشمامون کاملا باز بود تا اینکه متوجه شدم در یک نقطه دیگر ما همدیگر رو به وضوح نمی‌بینیم و به نظر می رسید که به بعدی رفتیم که در اون یک مادر بزرگ، جهان، معشوق و یک فاحشه مقدس از آیین‌های باستانی که در کنار شراب و در کنار آتشی که رالف من گفته بود. دیدم نزدیکه که بیام و ارضا بشم. بازوانش دستام رو گرفت. حرکاتش شدت گرفت و همون موقع بود که فریاد زد. ناله نکرد. دندوناش رو به هم نزد. فریاد زد. رالف فریاد زد. مثل حیوان غرش کرد. یک لحظه به فکرم رسید که ممکنه همسایه ها به پلیس زنگ بزنن. اما این اصلا مهم نبود و من احساس لذت فراوانی کردم. زیرا از همون ابتدا که اولین مرد با اولین زن ملاقات کرد، روال کار اونا اینطوری بود. وقتی برای اولین بار عشق ورزی کردند با هم دیگه، فریاد زدن. آره، اونا موقع اورگاسم فریاد زدند. سپس بدن رالف روی بدن من افتاد و نمیدونم چقدر اونجا موندیم. دستهامون رو دور هم قرار داده بودیم. موهاش رو به آرامی نوازش کردم، مثل همون شبی که توی تاریکی اتاق خودمون رو حبس کرده بودیم. احساس کردم ضربان قلبش کم کم به سرعت عادی خودش میرسه. دستاش با ظرافت شروع به بالا و پایین کردن بازوهای من کردند و تمام موهای بدنم یک لحظه سیخ وایسادند. یک لحظه به فکرش رسید که سنگینی بدنش روی منه. به خاطر همین غلطی زد.
دستم رو گرفت و همونجا دراز کشیدیم و به سقف و لوستر با 3 تا لامپ روشن خیره شدیم. بهش گفتم عصر بخیر. طوری منو به سمت خودش کشید که سرم روی سینه‌اش قرار گرفته بود. برای مدت طولانی فقط من رو نوازش می‌کرد و بعد برگشت و بهم گفت عصر تو هم بخیر. بهش گفتم همسایه‌ها همه چیز رو شنیدن. نمیدونستم چی باید بگم، چون گفتن دوستت دارم تو اون مقطع چندان منطقی نبود. رالف از قبل اینو میدونست و منم همینطور. و بعد هم برگشت به من گفت خوبه، یه هوای سرد داره از زیر در میاد تو، بیا بریم تو آشپزخونه. بلند شدیم. دیدم حتی شلوارش رو هم در نیاورده بود. دقیقا همون حالتی که من اومده بودم و دیدمش تو همون حالت بود و همون شلوار تنش بود. فقط آلت تناسلیش از روی اون معلوم بود. کتم رو روی شانه‌های برهنم انداختم. وارد آشپزخونه شدیم. رالف قهوه درست کرد. 2 نخ سیگار کشید و من هم 1 نخ. پشت میز نشسته بود و با چشماش به من گفت متشکرم. و من هم جواب دادم منم ازت ممنونم رالف. اما دهانمون بسته بود. در نهایت جرأت پیدا کرد و در مورد چمدان‌ها سوال کرد. من گفتم فردا ظهر به برزیل برمیگردم. یه زن میدونه چه زمانی یک مرد براش مهمه. آیا مردا قادر به چنین درکی هستن؟ یا اینکه باید بگم دوستت دارم. دوست دارم اینجا با تو بمونم. از من بخواه که بمونم. نرو. بله، اون فهمیده بود که میتونه این رو به من بگه. مجبورم. من قول دادم. چون اگه من این کار رو نکرده بودم اون ممکن بود فکر کنه که همه اینها برای همیشه ادامه خواهد داشت و اینطور نبود. این بخشی از رویای یک زن جوان از یک کشور دوری بود که به یک شهر و یک کشور بزرگ میره. خب البته واقعا اونقدر بزرگ نیست. بعد با انواع مشکلات روبرو میشه، اما مردی رو پیدا میکنه که اونو دوست داره. پس این پایان خوش تمام دوران سختی بود که اون دختر پشت سر گذاشته بود و هر وقت من زندگیم رو توی اروپا به یاد بیاورم با داستان مردی به پایان می رسید که عاشقانه عاشق من بود و منو دوست داشت و اون همیشه مال من خواهد بود، برای اینکه با روح اون من آشنا شدم. رالف، نمیدونی چقدر دوست دارم. من فکر میکنم که شاید ما همیشه در اولین لحظه‌ای که مرد رویاهامون رو میبینیم عاشق میشیم، حتی اگه در اون زمان ممکنه عقلمون چیز دیگه‌ای به ما بگه و ممکنه ما با این غریزه مبارزه بکنیم به امید پیروزی، به امید به دست آوردن پیروزی، به امید اینکه برنده بشیم، تا زمانی فرا میرسه که به خودمون اجازه میدیم که مغلوب احساساتمون بشیم. این اتفاق برای من شبی افتاد که با پای برهنه توی پارک راه میرفتم، سرد و دردناک، اما میدونستم که تو منو چقدر دوست داری. بله، من تو رو خیلی دوست دارم، چون هیچ وقت هرگز مرد دیگه رو دوست نداشتم و دقیقاً به همین دلیله که میرم. اگه بمونم رویاهام به واقعیت تبدیل میشن و میل به خواستن، به داشتن، به خواستن و داشتن تو به همه چیز غلبه میکنه و میتونه عشق رو به بردگی تبدیل کنه.
پس بهتره که برم. همه این اتفاقا میافتاد. بهتره اینطوری باقی بمونه، مثل یک رویا. رویایی بودن زیباتره. باید مراقب اون چه که از زندگی میخوایم باشیم. ما باید مراقب باشیم که چه چیزی از یک کشور یا از یک زندگی میگیریم. تو به ارگاسم نرسیدی. رالف از من پرسید، در حالی که سعی میکرد موضوع رو تغییر بده و مراقب بود که تحت تاثیر شرایط قرار نگیره. اون میترسید که منو از دست بده و فکر میکرد که هنوز تمام شب رو فرصت داره تا نظر من رو عوض کنه. نه، ارگاسم نرسیدم، اما لذت زیادی بردم. اما بهتر بود تو هم به ارگاسم میرسیدی. من میتونستم وانمود کنم فقط برای راضی کردن تو. اما حق تو این نیست. رالف هارت، تو مردی به زیباترین و شدیدترین معنای کلمه هستی. تو از من حمایت کردی و به هم کمک کردی. به هم اجازه دادی که از تو حمایت کنم و کمکت کنم بدون اینکه هیچ تحقیری از طرفمون وجود داشته باشه. بله، خوب بود که ارگاسم می شدم، اما من این کار رو نکردم. من زمین سرد، بدن گرم تو و اون نیرویی که باهاش وارد من شدی و دخول رو انجام دادی و دوست داشتم. امروز رفتم کتاب‌های کتابخونه رو پس بدم و کتابدار از من پرسید که آیا با همسرم در مورد رابطه جنسی صحبت کردم یا نه؟ اما منظور اون چه نوع رابطه جنسیه؟ من واقعا از زمانی که به ژنو اومدم فقط 2 شریک داشتم. یکی که بدترین حالت رو در من بیدار کرد، چون بهش اجازه دادم و حتی التماسش کردم. اون یکی تو بودی که باعث شدی دوباره احساس کنم بخشی از دنیا هستم. من دوست دارم بتونم بهت یاد بدم که کجای بدنمو لمس کنی، چقدر فشار وارد بکنی و برای چه مدت. و میدونم که اینو نه به عنوان یک انتقاد، بلکه به عنوان یک راه دیگه‌ای برای بهبود ارتباط بین روحمون در نظر میگیری. هنر عشق مانند نقاشی تو نیاز به تکنیک، صبر و بالاتر از همه تمرین زوجین داره. این نیازمند جسارت و شجاعت تا فراتر از چیزی که مردم به طور معمول عشق ورزی میگن بهش. معلم درون من برگشته بود و من این را نمیخواستم، اما رالف میدانست چگونه اوضاع را کنترل کند. به جای اینکه با من موافق باشد، در کمتر از نیم ساعت سیگار سومش را روشن کرد و گفت: اول اینکه امشب اینجا میمونی. این یک درخواست نبود، یک دستور بود. دوما ما دوباره عشق ورزی خواهیم کرد، اما این بار با اضطراب کمتر و میل و شهوت بیشتر. و در نهایت من دوست دارم که تو هم مردها رو بهتر درک بکنی. مردها رو بهتر درک بکنی؟ من هر شب رو با اونها گذروندم. سفید پوستا، سیاه پوستا، آسیایی‌ها، یهودی‌ها، مسلمونا، کاتولیک‌ها، بودایی‌ها. رالف مگه این رو نمیدونست؟ احساس سبکی کردم. من خیلی خوشحال شدم که این گفتگو به بحث تبدیل شد. حتی در یک مقطع به این فکر افتادم که از خدا طلب بخشش کنم و عهد خودم رو زیر پا بگذارم.
اما یک لحظه واقعیت برگشت و به من گفت که به یاد داشته باشم رویای خودم رو دست نخورده حفظ کنم و در تله‌های سرنوشت نیفتم. رالف با دیدن نگاه مشکوک صورتم دوباره گفت: بله، برای درک بهتر مردها. مکسی کرد و بعد ادامه داد: تو در مورد جنسیت زنانه خودت صحبت میکنی. در مورد اینکه به من کمک میکنی راه خودم رو در حول و حوش بدن تو پیدا بکنم. صبور باشم و وقت بگذرونم. موافقم، اما آیا به ذهن تو رسیده که ما مردها حداقل در مسائل زمانی با هم تفاوت داریم؟ باید از این بابت به خدا شکایت کنیم. وقتی ما همدیگر رو دیدیم از تو خواستم در مورد سکس به من یاد بدی، چون تمام میل جنسی و شهوت خودم رو از دست داده بودم. میدونی چرا؟ چون بعد از یک سن معین و خاص هر رابطه جنسی که داشتم با ناامیدی به پایان میرسید. چون متوجه شدم که چقدر سخته به زنایی که دوستشون داشتم همون میزان لذتی رو که بهم میدادن بدم. از جمله زنانی که دوست داشتم خوشم نیامد، اما وانمود کردم که بی‌تفاوت هستم و سیگاری روشن کردم. جرأت نداشتم بهت بگم بدن تو بهم نشون بده، اما وقتی تو رو دیدم نور رو توی صورتت و چهرهت دیدم و به یک بار عاشقت شدم و فکر کردم که در این مرحله از زندگی با صادق بودن با خودم و با زنی که میخواستم در کنارش باشم چیزی برای از دست دادن ندارم. طعم سیگارم خوب بود، ولی دوست داشتم کمی شراب به من بدهد، اما نمیخواستم موضوع گفتگو را قطع کنم. چرا مردها فقط به رابطه جنسی فکر میکنن به جای اینکه با من ارتباط برقرار کنن و بفهمند من چه احساسی دارم؟ کی اینو گفته که ما فقط به رابطه جنسی فکر میکنیم؟ برعکس، باید بگم که مردها سالهای زیادی از زندگی خودشون رو صرف باور کردن این موضوع میکنن که سکس براشون اهمیت داره. اونها به سراغ دخترای باکره و حتی فاحشه ها میرن و عشق رو از اونها یاد میگیرن. سرگردانی ها و داستان هاشون رو برای کسایی که میخوان بشنفن تعریف میکنن. پس از رسیدن به سن بلوغ با زنها و دختران جوان به گردش میرن تا به دیگران ثابت کنن که همان چیزی هن که زنها از اونها انتظار دارن. با این حال چیزی یاد نمیگیرن. اما آیا میدونی این به این سادگی ها هم نیست؟ ما هیچی نمیفهمیم. همه ما فکر میکنیم که سکس و انزال یکیه و همونطوری که تو گفتی اینطوری نیست. ما یاد نمیگیریم چون جرأت نداریم به زن بگیم بدنت رو به من نشون بده. ما یاد نمیگیریم چون یه زن جرأت نداره بگه این چیزیه که من دوست دارم. ما تو غرایز اولیه و ابتدایی بقای خود گیر کردیم و بس. هرچند ممکنه پوچ به نظر برسه، ولی آیا میدونی چی برای مردها، برای یه مرد مهمتر از یک سکسه؟ من فکر کردم ممکنه پول یا قدرت باشه، اما چیزی نگفتم. ورزش. میدونی چرا؟ چون مردها بدنهای همدیگر رو میشناسن و در ورزش بدنهایی رو میبینیم که یکدیگر رو درک میکنن. تو دیوانه‌ای؟ شاید، اما منطقیه. آیا تا به حال احساسات مردایی که با آنها به رخت خواب رفتی و سکس کردی و بهشون فکر نکردی؟ بله، فکر کردم. اما همه اونها احساس بی‌اعتمادی، ناامنی و وحشت دارن.
همشون میترسیدن. بدتر از ترس احساس شکنندگیه. اونها آسیب پذیر بودند. اونها نمیدونن چی کار میکنن. همه مردم، همه کتاب‌ها و فیلم‌ها و حتی خود زنها اینطوری القا میکنه بهشون که مردها به چیزی به غیر از سکس فکر نمیکنن. ولی در واقع هیچ کسی نمیدونه که در مورد چه چیزی داره حرف میزنه. از اونجایی که غریزه از همه ما قوی تره، تنها چیزی که اونها میدونن اینه که باید انجام بشه. سکس، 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 این اساس زندگیه. تبلیغات، افراد دیگه، فیلم‌ها و کتاب‌ها همه داشتن این رو میگفتن و همینه که هست. کافیه. من سعی کرده بودم به او درباره سکس یاد بدهم تا از خودم محافظت کنم. حالا او همین کار را میکرد و هر چقدر هم حرفهای ما عاقلانه باشد، چون هر یک از ما همیشه سعی میکرد دیگری را تحت تأثیر قرار دهد، این خیلی احمقانه بود و ارزش رابطه ما را نداشت. من او را به سمت خود کشاندم، چون صرف نظر از این که او چه میگفت یا چه فکری در مورد خودم داشتم، زندگی چیزهای زیادی به من آموخت. در ابتدا همه چیز عشق و تسلیم بود، اما ناگهان مار ظاهر شد و به حوا گفت آنچه را که تسلیم کردی از دست خواهی داد. در دوران نخستین خلقت همه چیز عشق بود و تسلیم، ولی بعد ناگهان اون مار بزرگ به سراغ حوا رفت و بهش اطلاع داد اون چیزی رو که تسلیم کرده دیگه به دست نخواهد آورد. برای من هم مشابه چنین اتفاقی زمانی که به مدرسه می رفتم افتاد. من هم از بهشت رانده شدم. از همون زمان به دنبال راهی بودم تا به مار بزرگ اطلاع بدم که اشتباه میکنه. میخواستم بگم زندگی کردن مهمتر از نگهداری اونه. هیچ وقت این راه رو پیدا نکردم و چندی بعد فهمیدم که مار درست میگه و من اشتباه کردم. زانو زدم و کم کم لباسش را درآوردم و آلت تناسلیش را آنجا دیدم که خوابیده و هیچ حرکتی نمی کند. به نظر نمی رسید که این موضوع او را اذیت کند. من قسمت داخلی پاهایش را بوسیدم و از جلوی پایش شروع کردم. آلت تناسلیش به آرامی شروع به پاسخ دادن و حرکت کرد. من آن را لمس کردم. سپس در دهانم گذاشتم و بدون عجله تا رالف آن را این گونه تعبیر نکند که درسته، برای عمل آماده شو. من اون رو با تمام لطافت کسی که هیچ انتظاری در ازای اون نداره بوسیدم و دقیقاً به همین دلیل به هر چیزی که میخواستم رسیدم. دیدم رالف دارد هیجان زده می شود. او هم شروع به لمس کردن نوک سینه هایم کرد و با انگشتانش مانند آن شب تاریک مطلق دور نوک آن چرخاند و باعث شد که من هم بخواهم دوباره او بین پاهایم یا در دهانم یا به هر طریقی که می‌خواهد مرا تصاحب کند. رالف کتم را در نیاورد. منو به صورت به سمت جلو دراز کرد، در حالی که قسمت بالایی بدنم روی میز خم شده بود و پاهایم هنوز روی زمین قرار داشت. او این بار آهسته و بدون عجله در من نفوذ کرد و دیگر از دست دادن من نمی ترسید، زیرا در اعماق وجودش متوجه شده بود که این یک رویاست و همیشه یک رویا خواهد بود و هرگز به واقعیت تبدیل نخواهد شد. در همان لحظه که او را در درون خود احساس می کردم، متوجه شدم که دستش روی سینه ها و باسنم قرار دارد و مرا لمس می کند. همانطور که فقط یک زن این را می داند و حس می کند. سپس می دانستم که ما برای یکدیگر ساخته شده ایم.
زیرا او میتواند یک زن باشد، همانطور که اکنون بود. و من نیز میتوانستم یک مرد باشم، مانند زمانی که با هم صحبت میکردیم یا زمانی که شروع کردیم به جستجوی مشترک برای دو روح گم شده، دو قطعه گم شده برای تکامل جهان مورد نیاز است. همزمان با نفوذ و لمس من احساس کردم که او نه تنها یا من، بلکه با تمام کائنات این کار را می کند. ما زمان، حساسیت و شناخت متقابل داشتیم. بله، این خوب بود که با 2 چمدان و آماده خروج برسی و بلافاصله به زمین پرتاب شوی و با یک نوعی عجله و ترس بهت نفوذ بکنند و باهات سکس بکنند. اما این هم خوب بود که میدونستم شب هرگز تمام نمیشه و اونجا روی میز آشپزخانه اورگاسم به خودی خود یک هدف نبود، بلکه آغاز اون برخورد بود. رالف در حالی که انگشتانش به سرعت کار می‌کردند و من 1، 2 و 3 بار اورگاسم پشت سر هم داشتم، از حرکت در داخل من ایستاد. دلم می‌خواست اون از خودم دور کنم، چون درد لذت اونقدر شدیده که آزاردهنده است. اما مقاومت کردم. پذیرفتم که اینطوریه و میتونم یه اورگاسم دیگه یا 2 یا حتی بیشتر رو تحمل کنم. و ناگهان یک نوعی نور در درون من منفجر شد. من دیگه خودم نبودم، بلکه یک موجود بی نهایت برتر از هر آن چیزی که میدانستم بودم. وقتی دست رالف منو به اورگاسم 4 رسوند، وارد جایی شدم که همه چیز اونجا آرام به نظر می رسید. با 5مین اورگاسمم خدا رو شناختم. سپس رالف رو حس کردم که دوباره شروع به حرکت در درون من کرد. اگرچه هنوز دستش متوقف نشده بود. و من گفتم آه خدای من. و تسلیم هر چیزی که بعدش بود، بهشت یا جهنم، تسلیم شدم. به نظرم بهشت بود. یک زمین بود، کوه‌ها، ببرها، رودخانه هایی که به دریاچه ها می ریختند و دریاچه هایی که تبدیل به دریا شدند. رالف اکنون تندتر و سریعتر فشار می آورد و درد با لذت آمیخته شده بود و می تونستم بگم دیگه نمیتونم تحمل کنم. اما این ناعادلانه بود، چون اون لحظه من و اون یه نفر بودیم. پس بهش اجازه دادم تا زمانی که طول بکشه همچنان داخل من بمونه و نفوذ بکنه. ناخنهاش حالا در باسنم فرو می رفتند و من با صورت به پایین روی میز آشپزخانه بودم و فکر می کردم جای بهتری در دنیا برای عشق بازی وجود ندارد. دوباره صدای جیرجیر میز بلند شد. نفسهای رالف تندتر شد و ناخنهایش باسن مرا کبود می کرد. آلت تناسلی من به شدت به او فشار می آورد. گوشت در برابر گوشت، استخوان در برابر استخوان. و من دوباره در آستانه اورگاسم دیگری بودم. او هم همینطور. و هیچ کدام از اینها، مطلقاً هیچ کدام از اینها دروغ نبود. بیا. رالف میدونست چی میگه و من میدونستم که این لحظه است. احساس کردم تمام بدنم نرم شده. دیگه خودم نبودم. دیگه هیچ چیزی نمیشنیدم، نمیدیدم یا مزه نمیکردم.
فقط احساس می کردم. بیا دیگه. و من در اون لحظه اومدم و ارگاسم شدم و رالف هم همینطور. دیگه 11 دقیقه نبود. ابدیت بود. انگار هر دوتامون بدنامون رو رها کرده بودیم و در میان تفاهم و دوستی شادمانه در باغ‌های بهشت قدم می‌زدیم. من زن و مرد بودم. رالف هم مرد و زن بود. نمیدونم چقدر طول کشید، اما در هنگام دعا همه چیز در سکوت به نظر می رسید. انگار جهان و زندگی دیگه وجود نداشتند و به چیزی مقدس، بینام و بی زمان تبدیل شدند. اما زمان برگشت. فریادهای رالف رو می شنیدم و با اون فریاد زدم. پایه های میز روی زمین کوبیده می شد و به ذهن هیچ کدام از ما نمی رسید که فکر کنیم بقیه دنیا ممکنه به چه چیزی تو اون لحظه فکر بکنند. و ناگهان از داخل من بیرون کشید و خندید. احساس کردم واژنم منقبض شد. به سمتش برگشتم و من هم به رویش خندیدم و طوری همدیگر رو در آغوش گرفتیم که انگار اولین باری است که در تمام زندگیمان عاشقی و عشق بازی کردیم. رالف بهم گفت برام دعا کن. اونو دعا کردم و ازش خواستم که اونم برای من همین کار رو بکنه. رحمت خدا بر تو که عاشق شدی و عشق ورزیدی. کلماتش زیبا بود. آیا 11 دقیقه میتونست هر زن و مرد عاشقی رو به اون مرز از زیبایی و تحمل برسونه؟ هیچ کدوم خسته نبودیم. دوباره به آشپزخانه رفتیم. رالف موسیقی گذاشت. شومینه را روشن کرد. برایم شراب ریخت. سپس کتابی را باز کرد و برایم خواند. زمانی برای تولد و زمانی برای مردن. زمانی برای کاشت و زمانی برای چیدن آنچه کاشته می شود. زمانی برای کشتن و زمانی برای شفا و درمان. زمانی برای شکستن و زمانی برای ساختن. زمانی برای گریه کردن و زمانی برای خندیدن. زمانی برای عزاداری و زمانی برای رقصیدن. زمانی برای دور انداختن سنگ‌ها و زمانی برای جمع‌آوری سنگ‌ها. زمانی برای در آغوش کشیدن و زمانی برای جدا شدن. زمانی برای به دست آوردن و زمانی برای از دست دادن. زمانی برای نگه داشتن و زمانی برای دور انداختن. زمانی برای دریدن و زمانی برای دوختن. زمانی برای سکوت و زمانی برای صحبت کردن. زمانی برای دوست داشتن و زمانی برای نفرت. زمان جنگ و زمان صلح. این یک خداحافظی به نظر می رسید، اما دوست داشتنی ترین خداحافظی بود که در زندگیم تجربه کرده بودم. من اونو در آغوش گرفتم و اونم منو بغل کرد و روی فرش کنار آتش دراز کشیدیم. من هنوز پر از حس سرشاری بودم. گویی که همیشه زنی عاقل، شاد و راضی بودم. رالف، چی باعث شد که عاشق یه فاحشه بشی؟ من خودم اون موقع نفهمیدم، اما از اون موقع تا الان فکر کردم بهش. من فکر میکنم به این دلیل بود که میدونستم بدن تو هیچ وقت فقط مال من نخواهد بود. باید روی تسخیر و به دست آوردن روحت تمرکز میکردم. یعنی تو حسادت نمی کنی؟
تو نمیتونی به بهار بگی الان بیا و تا اونجا که ممکنه دووم بیار. تو فقط میتونی بهش بگی بیا و منو به امیدت برکت بده و تا میتونی بمون. انگار سخنانش در باد رها شده بود. من نیاز به شنیدن داشتم و او نیز نیاز به گفتنش. دقیقا نمیدونم چه زمانی به خواب رفتم. نه رویای موفقیت را دیدم و نه رویای یک مرد رو. عطری رو دیدم که همه چیز رو در رایحه خودش غرق می کرد. وقتی ماریا چشمانش را باز کرد، چند پرتو خورشید از پرده باز به داخل می آمد. او با نگاهی به مردی که در کنارش خوابیده بود با خودش فکر کرد. دوبار با او عشق ورزی کردم و با این حال انگار ما همیشه با هم بودیم و اون همیشه زندگی، روح، جسم، نور و درد من رو میشناخت. بلند شد تا به آشپزخانه برود و قهوه درست کند. همان زمان بود که 2 چمدان را در سالن دید و همه چیز را به یاد آورد. قولش، دعایی که در کلیسا خوانده بود، زندگیش، رویایی که همچنان به واقعیت تبدیل می شد و جذابیتش را از دست می داد. مرد کامل، عشقی که در آن جسم و روح یکی بودند و لذت و ارگاسم در آن چیزهای متفاوتی بود. او می توانست بماند. دیگر چیزی برای از دست دادن نداشت. فقط یک توهم بود. ولی همان لحظه شعر را به یاد آورد. زمانی برای گریستن و زمانی برای خندیدن. اما خط دیگری نیز وجود داشت. زمانی برای در آغوش گرفتن و زمانی برای جدایی. ماریا قهوه را درست کرد. در آشپزخانه را بست و تاکسی را صدا کرد. تمام اراده‌اش را که تا اینجای کار او را برده بود و منبع انرژی برای نورش بود که زمان دقیق رفتن را به او گفته بود، از او محافظت می کرد و باعث می شد که همیشه به یاد آن شب بیفتد فراخواند. لباسش را پوشید. چمدانهایش را برداشت و رفت. به امید اینکه رالف بیدار شود و از او بخواهد بماند. اما رالف بیدار نشد. ماریا در پیاده رو به انتظار رسیدن تاکسی ایستاد. یک زن کوری با سبد گلی در دست از آنجا می گذشت. یه شاخه می خوای؟ ماریا یک شاخه گل خرید. متوجه شد که تابستان به پایان رسیده و پاییز آمده. مدت زیادی بود که دیگر میزها را در پیاده‌روهای ژنو نمی‌گذاشتند و مردم برای گردش به پارک‌ها نمی‌رفتند. آیا کار بدی می‌کرد که می‌خواست برود؟ نه، این انتخاب را کرده بود و دیگر لازم نبود تأسف بخورد. به فرودگاه رفت. قهوه دیگری نوشید. 4 ساعت منتظر ماند تا پرواز پاریس انجام شود. در آن مدت می اندیشید هر لحظه ممکن است رالف وارد فرودگاه شود. به یاد آورد که پیش از خوابیدن ساعت پرواز را به او گفته بود. همیشه در فیلم ها این اتفاق می افتاد. در آخرین لحظه وقتی زن می خواهد سوار هواپیما شود، مرد به سمت او می رود. دستانش را دور او می گیرد و او را می بوسد و به دنیای خودش باز می گرداند. زیر نگاه خندان و شادمان کارکنان و خدمه پرواز. و بعد عبارت پایان روی صفحه ظاهر می شود و مخاطب می داند که از آن به بعد تا ابد شاد زندگی خواهند کرد. ماریا با خودش فکر کرد. ولی فیلم ها هرگز به شما نمیگن که بعداً چه اتفاقی می افته. ازدواج، آشپزی، بچه دار شدن، سکسی که هی کمتر می شود. کشف نخستین نشانه حضور معشوق، تصمیم گیری، رسوایی، پذیرفتن وعده‌هایی مبنی بر عدم تکرار. کشف دومین نامه از معشوقه دیگر.
درگیری و این بار تهدید برای ترکش. و مرد این بار با شدت کمتری واکنش نشان می دهد و فقط به او می گوید که دوستش دارد. نامه سوم از معشوقه سوم و تصمیم برای سکوت و وانمود کردن به این که چیزی نمی داند. چون ممکن است مرد به او بگوید که دیگر او را دوست ندارد و او آزاد است که برود. نه، فیلم ها هرگز این را نشان نمی دهند. آنها قبل از شروع دنیای واقعی به پایان می رسند. پس بهتر است زیاد به آن فکر نکنید. ماریا 1، 2 و 3 مجله را ورق زد. سرانجام پس از مدت زیادی انتظار در سالن فرودگاه زمان پرواز اعلام شد. همچنان امیدوار بود لحظه‌ای که کمربند ایمنی را می‌بندد ناگهان دستی روی شانه‌اش قرار بگیرد، به عقب بنگرد، او را ببیند و لبخند بزند. ولی هرگز چنین اتفاقی نیفتاد. در طول سفر از ژنو به پاریس خوابید. فرصتی برای اندیشیدن به این که چه داستانی برای بازگو کردن در خانه بسازد نداشت. در عین حال مطمئن بود که پدر و مادرش از بازگشت دخترشان، دارا بودن خانه و مزرعه و زندگی دلپذیر در دوران پیری خوشحال خواهند بود. تکان ناشی از فرود هواپیما ماریا را از خواب بیدار کرد. هواپیما مدت زیادی در باند فرودگاه حرکت کرد. مهماندار نزد او آمد تا اطلاع دهد ترمینال پرواز هواپیما از F به C تغییر یافته و در عین حال نباید نگران باشد، زیرا ساعت پرواز عوض نشده است. فرصت زیادی داشت و در صورت بروز هر اشکالی کارکنان فرودگاه می توانستند به او کمک کنند، زیرا زبان فرانسوی را بلد بود. هواپیما به محل توقف نزدیک می شد و ماریا می خواست بداند ارزش دارد که یک روز در پاریس بماند یا نه. اقامت در آن شهر تنها این حسن را داشت که می توانست برای دیگران تعریف کند که پاریس را هم دیده است. برای فکر کردن نیاز به زمان، به تنهایی و به مخفی نگاه داشتن خاطرات شب گذشته داشت. بله، اقامت در پاریس فکر خوبی بود. از مهماندار زمان پرواز بعدی به برزیل را پرسید. مهماندار بلیط او را گرفت، نگاهی به آن انداخت و اظهار تأسف کرد که به دلیل قیمت کم پرداخت شده حق ندارد از فرودگاه خارج شود و به شهر برود. باز هم برای تسکین دادن به خود اندیشید که پاریس جز افسردگی چیزی برایش به ارمغان نخواهد آورد. به تدریج خونسردی و نیروی از دست رفته را باز یافت. نمیخواست اوقات خود را با تصور یک منظره زیبا و مردی که دیگر حضور نداشت تلخ کند. ماریا از هواپیما پیاده شد و از محل بازرسی گذشت. بارهایش را مستقیما به هواپیمای بعدی انتقال می‌دادند و دلیلی برای نگرانی نداشت. در سالن فرودگاه عده‌ای به استقبال مسافران آمده بودند و بازار در آغوش گرفتن و بوسیدن رونق داشت. زنان و شوهران، مادران و فرزندان. ماریا دوباره به تنهایی خود اندیشید. انگار دیگر خاطره‌ای از یک سال گذشته نداشت. زندگی می توانست آسان‌تر ادامه پیدا کند. ما همیشه پاریس رو خواهیم داشت. صدا متعلق به یک راهنمای گردشگری یا یک راننده تاکسی نبود. با شنیدن صدایش پاهایش می‌لرزید. ما همیشه پاریس رو خواهیم داشت؟ این نقل قولی از یکی از فیلم‌های مورد علاقه منه. آیا دوست داری برج ایفل رو ببینی؟ اوه، بله، خیلی زیاد. رالف دسته گل رز بزرگی در دست داشت و چشمانش پر از نور بود. نوری که در همان روز اول دیده بود. زمانی که داشت ماریا را نقاشی می کرد. در حالی که باد سرد بیرون باعث شده بود که او از نشستن در آنجا احساس ناراحتی کند.
چطوری تونستی قبل از من به اینجا برسی؟ ماریا فقط برای پنهان کردن تعجب خودش پرسید و کمترین علاقه به پاسخ نداشت، ولی به یک فضا و فرصت تنفس نیاز داشت. من تو رو دیدم که مجله میخوندی. میخواستم نزدیکت بشم. ولی من آدم احساساتی هستم. رمانتیک و علاج ناپذیر. نقشه کشیدم بلیت اولین پرواز رو به پاریس بخرم. کمی توی فرودگاه قدم بزنم. 3 ساعت در انتظار بمونم. چند بار ساعت پرواز رو بپرسم. این دستگل رو تهیه بکنم. جمله‌ای رو که آقای ریگ توی فیلم کازابلانکا به معشوقش گفت و بهت بگم. و حالت پر از شگفتی و تعجب تو رو ببینم. و در ضمن مطمئن بشم که در انتظارم بودی. هیچ چیزی توی دنیا قادر نیست مانع عشق برای تغییر قواعد بشه. هیچ لزومی نداره مثل فیلم باشه. درست میگم؟ ماریا نمیدونست که ارزش داره یا نه، آسان هست یا دشوار، و صادقانه براش اهمیتی نداشت. حتی اگر به تازگی با این مرد آشنا شده بود، حتی اگر چند ساعت قبل برای اولین بار با او عشق ورزی کرده بود، حتی اگر فقط 1 روز قبل به دوستان او معرفی شده بود، و حتی با وجود اینکه 2 بار قبل از او ازدواج کرده بود. پس سوء پیشینه داشت. از طرفی ماریا پول کافی برای خریدن خانه و مزرعه در اختیار داشت. جوان بود. تجربه زیادی در مورد زندگی داشت و از استقلال روحی برخوردار بود. با این وجود مثل همیشه وقتی که سرنوشت او را انتخاب کرد می‌خواست به جای او تصمیم بگیرد. ماریا رالف را بوسید. نمیدانست بعد از آن چه اتفاقی خواهد افتاد. نمیدانست پس از نوشته شدن کلمه پایان بر پرده سینما چه خواهد شد. تنها به این می‌اندیشید که اگر روزی کسی خواست ماجرای زندگی او را مانند قصه شاه پریان برای دیگران بازگو کند، حتما باید با این جمله آغاز کند: روزی روزگاری. دوستان گل رادیو شبانه، امیدوارم از شنیدن این رمان خوشتون اومده باشه. اگه رمان یا داستان خاصی مد نظرتون هست حتما برای من بفرستید تا براتون بخونم. و اگر دوست دارید با صدای خودتون رمان یا داستانتون پخش بشه به من پیام بدید. رادیو شبانه جایی است برای شنیدن صدای همه شما.